امشب در 24 رابرت مالی گفته آمریکا دیگه وقتش رو برای احیای برجام تلف نمیکنه. نماینده ویژه آمریکا در امور ایران گفته اگر دیپلماسی شکست بخوره گزینه نظامی همچنان روی میزه. همزمان تحریم‌های جدید کانادا علیه فرماندهان نیروی انتظامی ایران. دوشنبه بدون توجه به جو امنیتی دانشجویان با شعارهای اعتراضی به صحن دانشگاه‌ها آمدند. صدور حکم اعدام برای یکی از بازداشتی‌های اعتراضات اخیر. مادر محمد قبادلو گفته وکلای انتخابی پسرش رو عزل کرده و حکم اعدامش رو صادر کردن. خون و ایثار پدرانمان دستمایه این قاتلان شود. لعنت به جمهوری اسلامی. و اعلام براءت شماری از فرزندان کشته شدگان جنگ ایران و عراق از جمهوری اسلامی. آسیه باکری فرزند حمید باکری خواستار جمع‌آوری پوسترهای حاوی عکس پدرش شد. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. سلام و خوش اومدید. ساعتی پیش رابرت مالی نماینده ویژه آمریکا در امور ایران گفته ایالات متحده وقتش رو برای احیای برجام تلف نمی‌کنه. فشارهای غرب به جمهوری اسلامی به شکل بی سابقه‌ای در حال افزایشه. وزارت خارجه کانادا هم در تازه‌ترین اقدام علیه تهران 4 فرد و 2 نهاد جمهوری اسلامی رو به دلیل سرکوب و دستگیری معترضان تحریم کرده. وزیر خارجه کانادا گفته از اونجا که مردم ایران شجاعانه خواستار آینده‌ای بهترن، کانادا به حمایت از اونها ادامه میده. همکارم سمیرا قره اینجا در استودیو به ما پیوسته. اول از همه با حرفای رابرت مالی شروع کنیم. دو سه تا نکته خیلی کلیدی داشت به نظرم. ببین یکی از نکات مهمی که داره بحث همین گزینه حمله نظامی هست که پیشتر در صحبت‌های رئیس جمهوری آمریکا هم شنیده بودیم که آمریکا همچنان مایل به این هستش که راه دیپلماسی رو انتخاب بکنه، به ویژه در رابطه با برنامه هسته‌ای ایران و این وعده که ایران به سلاح هسته‌ای دست پیدا نکنه رو دولت بایدن ترجیح میده که از طریق دیپلماسی حل بکنه. اما اگر از طریق دیپلماسی به جایی نرسه به سراغ گزینه حمله نظامی خواهد رفت و گزینه حمله نظامی به عنوان یک ابزار همچنان در جعبه ابزار دولت آمریکا محلی از اعراب داره. این یک نکته مهم صحبتش بود. نکته دیگری که به نظر من حائز اهمیت بود اینه که از یک ائتلاف داره صحبت میکنه علیه جمهوری اسلامی ایران و میگه در این ائتلاف فقط کشورهای غربی عضو نیستند و کشورهای دیگری هم خواهند پیوست که پیشتر به لحاظ سنتی ائتلافی علیه جمهوری اسلامی تشکیل نمیدادند. نامی از کشورها نبرده و مشخص نیست که این ائتلاف قراره که دقیقاً چیکار بکنه. آیا بحث تحریم هست؟ این یک نکته است که من فکر می‌کنم در هفته‌های آینده ممکنه که بدل به یک خبر بشه. یک فقط ببخشید حرفتو قطع می‌کنم. چیزی که یکم برای من متناقض اینجا به نظر میاد اینه که از یک طرف میگه که فعلا اصلا موضوع مذاکرات هسته‌ای و برجام ایالات متحده کلا متوقف کرده، گذاشته کنار. از طرف دیگه میگه اگه دیپلماسی به نتیجه نرسه گزینه نظامی هست. در خودش داره میگه دیپلماسی به نتیجه نرسیده. یک تناقض وجودی داره. نکته‌ای که در خبرگزاری نزدیک به سپاه هم امروز تبلور داشته، اون هم راجع به این صحبت میکنن که این حرف مالی سرتاسر متناقض هست که چطور ممکنه که از یک سو شما بخواید همچنان مایل باشید به اینکه برجام رو احیا بکنید یا راه دیپلماسی رو انتخاب بکنید. میگید که در طولانی مدت دیپلماسی است که جواب میده، اما از طرف دیگه وقتی راجع به اعتراضات صحبت میشه خودشون رو حامی مردم معرفی میکنن. حداقل این کاری که رابرت مالی داره انجام میده. ولی بارها ازش به شکل هوشمندانه آقای ایرون دیوید میلر از مؤسسه کارنگی سوال میپرسه و میگه که حالا اگر سرکوب ها رو شدیدتر کرد، تونست اعتراضات رو آرام بکنه، چند ماه بعد از امروز بخواد که بیاد با شما گفتگو بکنه، میخواین چی کار بکنید؟ چطور ممکنه که اعتراضهای امروز رو دولت آمریکا فراموش بکنه و بره به سمت دیپلماسی و مذاکره که جواب روشنی نمیده، جوابهای تکراری روزهای قبل رو میده؟ بارها ازش این رو میپرسند که راجع به بهار عربی ازش سوال میکنن. آیا تجربه لیبی، تجربه سوریه باعث میشه که الان بخواید دست به عصا راه برید؟ باز جواب درستی نمیده و باز این مسئله رو مطرح میکنه که آمریکا در مرکز توجه نیست و مردم ایران دارند انقلاب خودشون رو یا حرکت خودشون رو دارن بهش تجسم میبخشند. نکته ای که وجود داره میگه که ما از 4 تا اقدام صحبت میکنه. میگه حمایت از حقوق
حقوق اولیه مردم انجام میدیم. این بسیار مهمه. باز هم نمیگه حمایت از اعتراضات میکنیم یا حمایت از خواسته های مردم، میگه حمایت از حقوق اولیه مردم. دو، میگه این یک اقدام چند جانبه است و فقط محدود به آمریکا نیست، که 100% مغایر با حرفای مشاور امنیت ملی آمریکاست آقای سالیوان وقتی که بحث مطرح کردن اعتراضات ایران در شورای امنیت در همین هفته رو راجبش توییت میکرد، نوشت که آمریکا اقدامات ضروری تک جانبه، یک جانبه انجام خواهد داد، که حالا دستیار در واقع نماینده بایدن در امور ایران میگه که این اقدامات یک جانبه نخواهد بود. ما داریم یک تناقض بسیار روشنی رو میبینیم. بعد میگه که در مجامع بین‌المللی مطرح میکنیم سرکوب شدن مردم ایران رو و بعد راجع به تحریم ها صحبت میکنه، اینکه تحریم ها رو به شکلی بعد تغییر بدیم که در رابطه با اینترنت تأثیری نگذاره بر آزادی مردم. در نهایت مصاحبه فرداد هوشمندانه هست، سوال‌های بسیار جالب و دقیقی از مالی پرسیده میشه، ولی پاسخهای گنگی هست که بسیار هم متناقضه. همزمان کانادا هم اقدامات خیلی بیشتری داره علیه جمهوری اسلامی انجام میده. میدونیم که تحریم‌های جدیدی وضع کردن. چه میدونیم بیشتر در مورد؟ یک بسته تحریمی الان کانادا جلوتر از آمریکا. 3 تا بسته تحریمی آمریکا تصویب کرده در این 40 و اندی روز. کانادا بسته 4م رو امروز تصویب کرد علیه ایران. 4 نفر هستند. 2 نفر از مقام‌های حالا کشوری هستند، فرمانده انتظامی تهران و معاون دادستانی کل کشور، و 2 نفر رو رفته به سراغ مازندران و از مازندران 2 نفر رو کانادا داره تحریم میکنه. یکی دادستان عمومی و انقلاب مازندران هست و دیگری معاون قضایی رئیس کل دادگستری استان مازندران. آمریکا در بسته تحریمی قبلی رفت سراغ سیستان و بلوچستان و زاهدان و سیستان و بلوچستان. هنوز آمریکا به سراغ مازندران نرفته. کانادایی که پیش قدم شده در رابطه با تحریم ها و سرکوب های گسترده که ما در مازندران شاهد بودیم. 2 نهاد هم هست، نیروی انتظامی و این جامعه المصطفی که جامعه بسیار مناقشه برانگیزی است. در سال 2020 آمریکا این جامعه رو تحریم کرده. یک نهاده که از اواخر دهه 80 سال 87 تأسیس شده، رئیسش رو مستقیما علی خامنه‌ای انتخاب میکنه و کارش نیروگیری از اقصا نقاط جهان هست که بیان تفکر شیعی بهشون آموزش داده میشه، برای مقطع دکتری میتونن برن قم درس بخونند و هم کانادا و هم آمریکا بر این باورند که این افراد بسیاریشون شستشوی مغزی میشن و بعدها در قالب شبه نظامیانی در منطقه ازشون استفاده میشه. همین افراد اگر یادت باشه وقتی که کرونا در ایران اومد، یک تعدادی طلبه چینی در قم بودند که میگفتن کرونا رو آوردن. اینها همون دانشجویان جامعه المصطفی هستند که در اون زمان در ایران درس میخوندن. نزدیک به 50,000 زن و مرد رو تربیت کرده. ممنونم از اتفاقا زیر ذره‌بین مفصلی در مورد همین جامعه المصطفی تقریبا 1 سال پیش تهیه کردیم. مطمئنم در یوتیوب ایران اینترنشنال بیننده ها میتونن ببینن. ممنونم از تو سمیرا قرایی، همکارم اینجا در استودیو با ما. همطور که سمیرا هم به درستی اشاره کرد، کانادا تحریم های جدیدی علیه چندین فرد و نهاد جمهوری اسلامی وضع کرده. این تازه ترین تحریم های کانادا است علیه مقامات جمهوری اسلامی. میدونید که جاستین ترودو همین اواخر هم نزدیک به نیمی از اعضای سپاه پاسداران رو شامل تحریم هایی کرد که مانع از ورود اونها به کانادا میشه. جیم کار، نماینده پارلمان کانادا از اتاوا با ماست. آقای کار، فکر میکنید که چقدر این تحریم ها روی زمین واقعا تاثیر خواهد گذاشت؟ خب اینها همه به حساب میان و همه اینها مهم هستند و در واقع اهمیت داره که بتونیم به هر طریقی که میتونیم بر علیه این رژیم مبارزه بکنیم. رئیس جمهور نخست وزیر مدت پیش اینجا بود و صحبت کرد با یک زبان کاملا مشخص در مورد با اپوزیسیون صحبت کرد، در مورد رژیم صحبت کرد و اینکه در واقع اقداماتی که باید انجام بشه کاملا مشخص و به صراحت لهجه صحبت کرده. اینها صحبت‌های بسیار سختی بوده که تا الان از طرف یک نخست وزیر کانادا در واقع بحث شده بودند. تا الان خیلی سریع و خیلی محکم در این زمینه صحبت کرد و در واقع ما می‌خوایم اطمینان حاصل بکنیم که تمام ایرانی‌ها که در خارج از کشور هستن اینها رو بشنون. کسای زیادی هستن از اینها که در حوزه استفاضی من هستن و در واقع می‌خوایم اینها رو به صورت کاملا مشخص و با یک صراحت لهجه اینها رو بشنون.
اشاره کردید نخست وزیر آقای ترودو همین چند روز پیش گفتش که کانادا دیگه مأمنی برای اموال و افراد وابسته به جمهوری اسلامی نخواهد بود، اما شما خودتون بهتر از من میدونید که انتقادات زیادی متوجه کانادا هست که چشم‌پوشی کرده در سالهای گذشته در مورد منابع مالی بسیاری از کسانی که وابستگی داشتن به جمهوری اسلامی. فکر می‌کنید واقعا چقدر عملی باشه الان یافتن این دارایی‌ها، یافتن این افراد، و اگر بخوان همشون رو احیانا اخراج بکنن یا دارایی‌هاشون رو ضبط بکنن، چقدر از نظر قضایی پیچیده میتونه باشه؟ این یک هدفیه که اعلام کردیم که این دارایی‌ها رو متوقف بکنیم اینجا. این یک آرمانیه که با بسیاری از مردمی که ایرانی‌های خارج از کشور هستند، این رو ما در واقع مشترک هستیم باهاشون این آرمان‌ها رو. میدونین که در واقع دیروز ایشون صحبت کردن، میدونین شما در واقع در این زمینه در پارلمان کانادا در این زمینه 2 ساعت پیش یکی در واقع قانونی تصویب شد که همه بهش رأی دادن که در واقع ایران رو از کمیسیون سازمان ملل، کمیسیون زنان سازمان ملل حذف بکنن. این رو در واقع کانادایی‌ها بهش رأی دادن. در واقع پارلمان کانادا به صورت هماهنگ و با همه آرا، چرا که ما معتقدیم که حقوق اینها، حقوق زنان زیر پا گذاشته شده در ایران. آقای کار، سوال میلیون دلاری که خیلی ها دارن میپرسن، با توجه به اینکه نخست وزیر خود شما گفتش که شاید حکومت جمهوری اسلامی ساقط بشه، شما به عنوان کسی که دارید دنبال میکنید در پارلمان کانادا، چقدر الان به طور جد دارین این احتمال رو میبینید که جمهوری اسلامی ممکنه سقوط بکنه؟ این فکر میکنم که این موضوعیه و تصمیمیه که در دست ایرانی ها هست. نقش جامعه بین المللی و مخصوصا کانادا در چنین وضعیتی اینه که در واقع حمایت بکنن از حقوق بشر در ایران. ما در واقع یک عزم خیلی جدی داریم برای حمایت کردن از اینها و همچنین اقداماتی رو که لازم هست در این زمینه و همچنین زبانمون و ادبیاتمون رو بسیار بالا خواهیم برد و توسعه خواهیم داد در این زمینه در مورد رژیم و چیزهایی رو که باید انجام بدن. این مسئله‌ایه که در واقع موضوع ایرانی ها هست، خودشون مردم ایران که آیا قادر خواهند بود یا نه، ولی اونها حمایت 100% ما رو خواهند داشت. آقای کار، فراخوان‌های زیادی وجود داره برای اخراج دیپلمات‌های جمهوری اسلامی از عمدتاً کشورهای غربی. آیا از این کارزارها شما حمایت می‌کنید و فکر می‌کنید آیا این کمک خواهد کرد به خواسته‌های معترضان در خیابان‌های ایران اگر دیپلمات‌های جمهوری اسلامی اخراج بشن؟ ما باید تمام ابزاری رو که داریم در جعبه ابزارمون استفاده بکنیم. این یکی از ابزارهاییه که ما داریم در دسترسمون هست و میتونیم ازش استفاده بکنیم. ما در این زمینه هیچ شرمی نداریم که نفوذ خودمون رو استفاده بکنیم و همچنین به هیچ عنوان شرمی نداریم از این که در واقع خشم خودمون رو اعلام بکنیم. اقداماتی هست که امکان وجود داره و میتونیم اینها رو اعمال بکنیم، اما چیزی که الان در واقع اهمیت داره اینه که تظاهرات زیادی در جامعه جهانی وجود داره، در تمام جهان، مخصوصا اینجا در کانادا، که در واقع مردم دارن یک شهامت و شجاعت زیادی رو نشون میدن که بشه یک راه بیشتری رو انتخاب کرد. من میخوام که شما بدونین که دوستان زیادی رو در کانادا دارین، مخصوصا خود دولت کانادا. سپاسگزارم. جیم کار، نماینده پارلمان کانادا از اتاوا با ما. دانشجویان در بسیاری از دانشگاه‌های ایران با حضور در صحن دانشگاه به اعتراضاتشون علیه جمهوری اسلامی ادامه دادن. این در حالی بود که از یک شنبه به طور گسترده نیروهای لباس شخصی و بسیج مقابل دانشجویان در اعتراضات حاضر شدند. این تعدادی از تصاویری که امروز به دست ما رسیده.
تظاهرات دانشگاه تهرانقصر 9 آبان 1401. دانشجویان همینطور با شعارهای همراهی خودشون رو با دانشجویان در دانشگاه دیگر هم ابراز کردند. مهدیه گلرو فعال سیاسی از مالمو سوئد با ماست. خانم گلرو، چطور می‌بینید که همچنان اعتراضات دانشجویی اینقدر پررنگ ادامه داره؟ تمام 40 و چند روز گذشته جمهوری اسلامی روش‌هایی رو که قبلا در واقع آزمایش کرده بود و جواب گرفته بود و باز هم تلاش کرده که ازش استفاده بکنه، اما این بار می‌بینه که جواب نمیگیره. بسیاری از دانشجویان بازداشت شدن، خیلی‌هاشون تعلیق شدن، همونطوری که یکی از شعارهای بچه‌ها هستش که دانشجو تعلیق بشه دانشگاه تعطیل میشه. و این نشون میده که چقدر شعارها هدفمند هست با حال و هوایی که همین روزها در دانشگاه داره میگذره و همراهی که دانشگاه‌ها تو دانشگاه‌های مختلف هم با همدیگه دارن. اما مسئله که وجود داره اینه که روش‌هایی که تا الان امتحان کرده جمهوری اسلامی و همیشه ازش تونسته تا حدودی به هر حال جواب بگیره، یعنی اعتراضات رو میتونست با تعداد زیادی بازداشت، تعلیق کردن، محروم از تحصیل کردن، با در کل ایجاد رعب و وحشت میتونست فضای دانشگاه‌ها آروم بکنه. اما الان میبینیم که هر دانشجویی که تعلیق میشه، دانشجوها سعی میکنن که اون رو وارد دانشگاه بکنن. در طی چند روز اخیر حتی بعضی‌ها رو پشت درهای خوابگاه در واقع نگه داشتن و راه ندادن، چون دانشجوها میرفتن و اعتراض میکردن و ممکن بوده شب بعد از اون استانداردهایی که ساعت‌های ورود به خوابگاه هست بخوام وارد بشن و دانشجوها میرفتن پایین در و در واقع مقاومت میکردن تا اون کسایی که پشت در موندن وارد دانشگاه بشن. همه راههایی که امتحان میشد برای اینکه بتونه بچه‌ها رو وادار به سکوت بکنه، این بار می‌بینیم که جواب نمیده و هر کدوم اتفاقا از این راه‌ها داره خودش تبدیل میشه به یک جرقه جدید توی دانشگاه‌های مختلف. بازداشت دانشجو و تعلیق دانشجو و راه ندادنشون به دانشگاه یا خوابگاه خودش داره یه عاملی میشه که دانشجو بیشتر خشمگین میشن و حتی وقتی که توی یه دانشگاه با دانشجو اینجور برخورد میشه، دانشگاه‌های دیگه‌ای که اون برخورد عیناً باهاشون اتفاق نیفتاده در اتحاد و همراهی و همدلی با همکلاسی‌هاشون در دانشگاه‌های دیگر شهرها در واقع شعارهایی میدن که بخوام با اونها همراه باشن. من فکر میکنم که از دهه 70 که جنبش دانشجویی شکل گرفته و من خودم جزو کسانی بودم که یکی از طلایی ترین دوره‌های دانشجویی رو در فعالیت‌های دانشجوییم تجربه کردم، هرگز چنین دوره‌ای که دانشجویان بخوان اینقدر شجاعانه کنار همدیگه بایستن رو ندیدم. این فقط حرف من نیست، از بسیاری از دوستانم که تو دوره‌های مختلف فعالیت دانشجویی داشتن هر بار این رو میشنوم هر روز که چقدر ما شگفت زده هستیم از این میزان شجاعت و همراهی که دانشجوها تو دانشگاه‌های مختلف دارن نشون میدن. خانم گلرو، فکر می‌کنید چه اتفاقی افتاده یا داره میفته که علیرغم همه این بازداشت‌ها همچنان روز بعد 3 روز بعد، هفته بعد همچنان دانشجوها به اعتراضشون ادامه میدن؟ میخوان حتما به یک نتیجه برسن، یعنی اصلا شاید مثل دوره‌های قبل نیستش که با یک عقب نشینی بخوان مواجه بشن. جمهوری اسلامی هم هیچ عقب نشینی نکرده، یعنی هر روز وزارت علوم داره نامه میده که کلاس‌ها حتی شده بدون، همینطور که ویدیوهاش مرتب داره هر روز منتشر میشه، بدون حضور هیچ دانشجویی هم باید کلاس‌ها برگزار بشه که دانشجوها غیبت بخورن و بعد از اون 3 تا غیبتی که میخورن در واقع حذف ترم بشن. یعنی همه راههایی رو که امکانش هستش رو داره تلاش میکنه برای اینکه مجبور کنه دانشجوها رو بیان سر کلاس بشینن و استادها برای دیوارها و صندلی‌های خالی نخوان درس بدن. اما توی این شرایط ما می‌بینیم که اساتید زیادی هم دارن به دانشجوها میپیوندن، یعنی بسیاری از ویدیوها میاد که بله بسیاری از اساتید به خاطر همه اون فیلترهایی که در وزارت علوم وجود داره قطعاً بخش زیادی از اساتید نزدیک هستن به حاکمیت جمهوری اسلامی، اما بسیاری از اونها رو هم می‌بینیم که میان و در کنار دانشجوها قرار میگیرن، مثل بسیاری از معلم‌ها که میان کنار دانشجوها قرار میگیرن و در واقع کسانی که در خیابان‌ها هم دارن کشته میشن در شهرهای مختلف
از کردستان تا زاهدان تا مازندران و همه این شهرها جوانانی هستند که یا دانشجو هستند یا اینکه امکان این رو نداشتن که وارد دانشگاه بشن به خاطر مسئله طبقاتی بودن دانشگاه در بسیاری از مواقع در ایران، و این دانشجوها در واقع صدای اون بخش از جوانانی که وارد دانشگاه نشدن اما همسن و سالهای اونها هستن که توسط جمهوری اسلامی در خیابان‌ها دارن کشته میشن شدن. این نشون میده که فضای دانشگاه‌ها امروز یک ارتباط بسیار نزدیک و مستقیم با آنچه که در خیابان‌های ایران میگذره داره. ممنونم از شما. مهدیه گلرو، فعال سیاسی از مالمو سوئد. ساعتی پیش نخستین جلسه دادگاه بازداشت شدگان اعتراضات اخیر برگزار شد. صدور حکم اعدام برای محمد قبادلو، جوانی 22 ساله و از بازداشت شدگان اعتراضات اخیر در شرایطی که وکلای او اجازه دفاع را تا این مرحله پیدا نکردن با واکنش‌های زیادی از جمله خانواده‌اش مواجه شده. در اولین جلسه دادگاه محمد قبادلو که به ریاست قاضی صلواتی برگزار شد گفته شده که اصابت خودروی سواری پیکان سفید رنگ او به 6 مأمور پلیس به مرگ یک استوار نیروی انتظامی و زخمی شدن 5 مأمور دیگه منجر شده. معصومه احمدی، مادر محمد قبادلو، با انتشار یک ویدیو از مردم درخواست کمک کرده. از همه مردم عزیز تقاضای کمک دارم. لطفاً ما را حمایت کنید قبل از اینکه دیر بشه. محمد قبادلو پسر من فقط 22 سالشه و با این حال که مریضه و ناراحتی اعصاب داره وکلای اون رو عزل کردن. دادگاه وکلاشو عزل کرده. اجازه ورود وکلا رو به دادگاه ندادن و بچه منو غریب گیر آوردن. بدون وکیل از اون بازجویی کردن و در همون اولین جلسه دادگاه حکم اعدامش رو صادر کردن. آیا این عدل اسلامیه؟ تو کدوم دادگاه با اولین جلسه حکم اعدام صادر میکنن؟ و میخوام به همین سرعت هم حکم رو اجرا کنن. خواهش میکنم ما رو کمک کنید و حمایت کنید. امیر رئیسیان، یکی از 2 وکیل انتخابی خانواده قبادلو، در یک رشته توییت گفته هیچ تصویر یا مدرکی از محل وقوع اتفاق وجود نداره و در گزارش اولیه هم اشاره‌ای به ضربه مغزی و شکستگی یکی از مجروحان نشده. این وکیل دادگستری همچنین به تناقضاتی در گزارش پزشکی قانونی و مستندات پرونده بیمارستانی و بی‌توجهی به وضعیت روانی متهم اشاره کرده، در حالی که پزشک زندان گفته بود وضعیت روانی متهم مخاطره‌آمیزه. به گفته رئیسیان، وکلای متهم در مرحله دادگاه اجازه دفاع پیدا نکردند و به رغم اینکه متهم وکیل انتخابی داره، قاضی صلواتی براش وکیل تسخیری تعیین کرده. در همین حال بعضی رسانه‌های ایران بعد از انتشار ویدئوی مادر قبادلو سخنان او رو رد کرده و گفتن که هنوز حکمی در این مورد صادر نشده. حسین رئیسی، وکیل حقوق بشر و استاد دانشگاه کارلتون از تورنتو با ماست. آقای رئیسی، اصلا کلا چطور ممکن هستش که یک نفری که خودش وکیلی انتخاب کرده رو قاضی کنار بذاره و وکیل تسخیری براش انتخاب بکنه؟ با نهایت تأسف باید بگم که این عادت قاضی فاسدی به نام صلواتی است که این کار را میکنه. صلواتی معروفه در ایران که آیین دادرسی اختصاصی خودش را اجرا میکنه. ایشون یکی از فاسدترین قاضی‌های ایران هست و متاسفانه از نظر حقوقی باید بگم که وقتی وکیل انتخابی وارد پرونده‌ای میشه، خود به خود وکیل تسخیری است که کنار میره و انتخاب وکیل تسخیری است مطلقاً ممنوع است. یعنی با تأکید باید بگم که ممنوع است وقتی که وکیل انتخابی شخص وارد پرونده میشه که بخوای ادامه بدی یا تعیین کنی وکیل تسخیری برای کسی. بنابراین همین یک ایراد رسیدگی دادگاه را کنسل میکنه و رسیدگی دادگاه باطل هست و باید حتما رسیدگی مجدد صورت بگیره. فکر میکنید که چرا و اصلا چقدر مرسوم هستش که در یک جلسه دادگاه در همون جلسه اول حکم اعدام صادر بکنن؟ وقتی که در حقیقت یک نظام فاشیستی مثل نظام‌های فاشیستی سابق و هیتلر، استالین و دیگران بخوان دستگاه نمایش قدرت خودشون را به رخ مردم بکشن، بله اتفاق میفته. ولی وقتی بخواد عدالت اجرا بشه، یکی از سخت‌ترین اتفاقات دنیا رسیدگی به پرونده‌ای است که احتمال مجازات اعدام در اون وجود داره. به همین دلیل حتی قاضیانی که چندان توجهی به همه ابعاد عدالت ندارن احتیاط میکنن تا این کار را انجام ندن، ولی یک قاضی که قاضی نیست
به باور من صلواتی قاضی نیست. صلواتی یک مأمور امنیتی است و حتی فاسدتر از اینکه مأمور امنیتی است که قلم قضاوت متاسفانه به دستش داده شده. بله، برای همچین کسی این امکان وجود داره، اما ایرادات متعددی که وارد هست به این اتفاق و این موضوع به طور جدی وجود داره که کسی در اون جمعی که ادعا میشه تصادف صورت گرفته فوت نشده و این شخصی که ادعا میشه فوت شده در جای دیگری اتفاق افتاده و این موضوع رو ربط دادن به این قضیه. این ابهام اگر برطرف نشه یک فاجعه هست برای یک دادگاهی که چنین رسیدگی بخواد انجام بده و با یک جلسه کمتر از 10 دقیقه‌ای بخواد حکم صادر کنه. با خود استانداردهای جمهوری اسلامی هم الان همچین دادگاهایی دارن که تو یک روز حکم اعدام بدن. اوایل انقلاب میدونم، ولی گمان میکردم الان بالاخره واسه ظاهر امرم که شده چند جلسه طول بدن معمولا. طبیعی است. با خود استانداردهای جمهوری اسلامی همین موضوعی که من عرض کردم که وکیل تعیینی یا انتخابی وقتی بیاد وکیل تسخیری منعزل میشه و خود به خود باید خارج بشه از پرونده و دادگاه حق ندارد وکیل تسخیری تعیین کنه، این استاندارد خود جمهوری اسلامی است. در قانون آیین اسکیفری به صراحت اومده این بود. و مضافاً به این که وقتی در پرونده‌ای در مورد مسئله سلامت متهم ایراد وارد میشه و ایراد وجود داره، دادگاه مکلف به انجام تحقیق هست. به این خاطر تو یک جلسه نمیتونه، طبیعی است که نمیتونه رسیدگی کنه. وقتی که متهم ادعا میکنه که شکنجه شده، الزاماً باید تحقیقات بیشتری انجام بشه. وقتی که متهم ادعا میکنه نه من کسی رو نکشتم، طبیعی است که باید تحقیقات بیشتری صورت بگیره. حتی با استانداردهای خود جمهوری اسلامی و ولو اینکه حالا میخواد محاربه بگیره یا هر اتهام دیگه میخواد نسبت بده، حداقل از نظر تشریفات رسیدگی اینها اصول استانداردهایی است که در قانون آیین اسکیفری جدید وارد شده و هر یک از اینها اگر رعایت نشه، اولا رسیدگی کامل نیست و تحقیقات بیشتر نیاز داره. حتی در این مورد به باور من پرونده باید برگرده به دادسرا و تحقیقات کاملتر انجام بشه. نه تنها دادگاه نمیتونه ادامه بده به رسیدگیش به دلیل اینکه تحقیقات ناقصه. وقتی که تحقیقاتی که دادسرا آقای دادستان در تهران انجام داده، معاون دادستان انجام داده و با عجله فرستاده، این ناقص هست و پرونده مستعد رسیدگی نیست. پرونده مستعد این هست که برگرده به دادسرا، مواردی که مطرح میشه رو مجددا رسیدگی کنه، ابهامات برطرف بشه، آماده رسیدگی میشه، برگرده. همین موضوع 8 ماه طول میکشه. ممنونم از شما. حسین رئیسی، وکیل حقوق بشر و استاد دانشگاه کالتون از تورنتو با ما. آسیه باکری، فرزند حمید باکری از فرماندهان ایران در زمان جنگ با عراق، خواهان برچیده شدن یکی از پوسترهای حاوی عکس پدرش شده که به تازگی و در جریان اعتراضات در سطح شهر نصب شده. آسیه باکری در یک پست اینستاگرامی خطاب به جمهوری اسلامی گفته از نام پدرم برای سرکوب مردم کشورم استفاده نکنید. آسیه باکری گفته چشمان و گوشهای کور و کر جمهوری اسلامی چیزی جز منافع خودش رو نمیبینه و عملکرد جمهوری اسلامی مردم رو به نقطه‌ای رسونده که هیچ حرفی از جانب این دولت رو باور نمی‌کنه. پیشتر مصطفی همت، فرزند ابراهیم همت، هم از سیاست‌های جمهوری اسلامی انتقاد کرده بود و با اشاره به اینکه بسیاری از مردم اظهارات جمهوری اسلامی رو در مورد حمله داعش به شاهچراغ باور نکردن، گفته وقتی شما دروغ و پرونده سازی کسب و کارته، دیگه نباید از اینکه مردم دروغات رو باور نمی‌کنن گله‌مند باشیم. پیشتر آناهیتا شیرودی، فرزند علی اکبر شیرودی، هم ضمن انتشار هشتگ برای خون شهیدانمان که پایمال شد در حمایت از اعتراضات مردمی و خطاب به مقامات جمهوری اسلامی گفته بود تا کی میخواید خودتون رو پشت شهدا مخفی کنید؟ ما شهید ندادیم، به گفته او، تا موی دخترانمون دیده نشه. ما شهید دادیم تا کسی جرأت تعرض به اونها رو نداشته باشه. در هفته‌های اخیر و با ادامه اعتراضات در ایران، بعضی دیگر از اعضای خانواده کشته‌ها و جانبازان جنگ از جمهوری اسلامی اعلام براءت کردند. خانواده شهدا، ایثارگران، جانبازان، آزادگان هیچ گونه نسبیتی با این دیکتاتورها ندارند. به امید روز شرافت، بزرگی، مردونگی، به امید روز زن، زندگی، آزادی. شما حق ندارید از اسم پدران ما برای رسیدن به اهدافتان استفاده کنید و آنها را همراه و هم هدف جمهوری اسلامی بدانید، چرا که کاملا در نقطه مقابل آنها هستید. نگذارید
خون و ایثار پدرانمان دستمایه این قاتلان شود. لعنت به جمهوری اسلامی، لعنت به خامنه‌ای و لعنت به تمام کسانی که دستشان به خون این فرزندان ایران زمین آغشته شد. میکشین، گردن نمیگیرین، نیکا رو کشتین، مهسا رو کشتین، تک تک بچه های ما رو کشتین، عزیزامون رو کشتین و گفتین کار دشمن بوده. من عمیقاً باور میکنم حرف شما رو، به خاطر اینکه باور دارم کشور دست دشمنه. از اسم شهدا سوء استفاده نکنید، ما با شما نیستیم. طرف صحبت من خانواده شهدا، جانبازان و اسرا هستن. بلند شید، از جاتون بلند شید، با این مردم تو خیابونا باشید، از خون شهدامون دفاع کنید، از اسمشون دفاع کنید. خواهش میکنم از این به بعد هر کاری میکنید اسم ما خانواده‌های شهدا رو وسط نیارید. از وصیت‌نامه‌های شهدا سوء استفاده نکنید، از خون شهدا استفاده نکنید. نکته مهم ولی اینجاست که این خاک همیشه قهرمان داره. یه روز اسمش ستارخانه، یه روز ستاره بهشتی، یه روز عباس اسارکیه، یه روز نیکا شاکره و من به عنوان فرزند شهید از این حکومت اعلام براءت میکنم. در جریان اعتراضات اخیر و کنار فرزندان کشته شدگان جنگ، بعضی از دیگر اعضای خانواده اونها هم از جمله همسران و دیگر وابستگان از عملکرد جمهوری اسلامی انتقاد کردند. محسن سازگارا عضو شورای مدیریت گذار از واشنگتن به ما پیوسته. آقای سازگارا، در این چند هفته گذشته حرف از ریزش می‌کردیم، خودش یک نوع ریزشه دیگه، اینطور نیست؟ بله حتما. و در واقع حرف این فرزندان شهدای جنگ ایران و عراق این است که اولا نام این عزیزان رو که از این آب و خاک دفاع کردن، از همین مردم دفاع کردن و جونشون رو نثار کردن، سوء استفاده نکنن. یک عده دزد شکمگنده آدمکش. ثانیاً در بطنش یک نکته دیگه هم داره و اون این است که به اونهایی که سالمن، چون اونهایی که دور آقای خامنه‌ای جمع شدن و دزدا و آدمکشا که حسابشون پاکه، ولی به اون بدنه سپاه یا بسیج یا نیروی انتظامی دارن میگن که تفنگت رو زمین بگذار، تفنگت رو به مردم نگیر. این تفنگ برای دفاع از این سرزمین، دفاع از همین مردمه، نه برای اینکه دختر مدرسه رو بکشه و به جون زن بچه مردم تو خیابون بیفته و رو به سینه شهروندای همین کشور نشونه بره. بنابراین من اضافه بکنم به گزارش تکون دهنده‌ای که نشون دادید که بسیار هم درست حرف این فرزندان شهدای این کشور. بسیاری از جانبازان جنگ ایران و عراق هم، چون ما نزدیک به 500,000 زخمی داشتیم در جنگ ایران و عراق که دست کم 50,000 نفرشون یا روی صندلی چرخدار نشستن یا شیمیایی شدن، ریه هاشون آسیب های جدی دیده یا عضوی رو از دست دادن. اونها هم همین اکثر هم در دهه 60 سالگی هستن. یعنی جانبازای این جنگ هم دارن میگن آبروی ما رو بردید و خواستشون این است که تفنگت رو زمین بگذار اگر داری اسم ماها رو استفاده میکنی و این تفنگ برای کشتن مردم این سرزمین نیست. و این هزینه‌ش هم طبیعتاً برای جمهوری اسلامی خیلی سنگینه، اینطور نیست؟ یعنی یک بار هست منتقدان نظام دارن حرف میزنن، در خارج از ایران شاید دارن حرف میزنن، اونا رو میتونن وصله‌هایی بهشون بچسبونن، بگن شما خارج نشینید، طرفدار این هستید، طرفدار اون هستید، ولی اینها کسانی هستن که دیگه بالاترین فداکاری رو عملاً برای حفظ مرزهای ایران انجام دادن و هزینه سیاسیش برای حکومت به گمانم خیلی بالا خواهد بود، اینطور نیست؟ حتما، قطعا خیلی هم بالاست و اون ترجیبند آقای خامنه‌ای که ظاهراً یک کلمه فقط بلده، دشمن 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 دشمن، توی نطقی ساعته شمرده بودم 54 دفعه میگه دشمن و هر اتفاقی میفته، هر دگراندیشی رو، هر
چیزی که خلاف میلش باشه میگه توطئه دشمنه. از جمله این حرکت شکوهمندی که در ایران هست او رو هم خل سلاح میکنه دیگه. البته از پررویی اینا کم نمیارن، ولی واقعا روش میشه به جانباز جنگ یا به فرزند شهید بگه دشمن. البته خواهند گفت اینا بازی خوردن، گول خوردن، ظاهرا همه نمیفهمن جز ایشون و 4 تا دزدی که دورش جمع شدن و پول میدن یه دلات و آدمکشو به جون زن و بچه مردم توی خیابون یا توی دانشگاه میندازن. ولی واقعیتی نیست که همین که میگی به میدان آمدن جانبازای جنگ، فرزندا و خانواده های شهدای جنگ یکی از اون نکات اساسی است که ریزش رو و خلع سلاح سیاسی این روزه ها و داستانهایی رو که اینا سرهم میکنن و به دنبال خودش خواهد آورد. ممنونم از شما محسن سازگارا، عضو شورای مدیریت گذار از واشنگتن با ما. تصاویری از رستم قاسمی، یکی از فرماندهان ارشد سپاه پاسداران، وزیر نفت سابق و وزیر فعلی راه و شهرسازی دولت ابراهیم رئیسی در شبکه‌های اجتماعی منتشر شده که نشون میده او در کنار خانومی بی‌حجاب در محوطه پشت برج‌های دوقلوی پتروناس در کوالالامپور مالزی. این عکس‌ها در سال 2011 زمانی که قاسمی وزیر نفت محمود احمدی نژاد بود در سفری که به مالزی داشته گرفته شده. علی جعفری، مشاور و رئیس دفتر رستم قاسمی، در واکنش به عکس‌های افشا شده از وزیر راه با یک زن بی‌حجاب در مالزی گفته صرف نظر از اصالت عکس‌ها، انتشار عکس‌های خصوصی یک زن و شوهر با کدام مکتب اخلاقی سازگاره؟ این تصاویر با واکنش‌های زیادی مواجه شده. علی کریمی به انتشار این عکس‌ها واکنش نشون داده و گفته خطاب به ماموران: سرباز، برای امثال اینها هموطن رو نزن، نکش. همکارم شاهد علوی اینجا در استودیو به ما پیوسته که اولین کسی هستش که این عکس‌ها رو منتشر کرد. شهر رو به هم ریختی با این عکس‌ها. به نظر میاد که به یک شکلی پذیرفتن که عکس‌ها دست کم واقعیه. بله، اجازه میخوام من اول بگم که کماکان مسئله اصلی من، تلویزیون ما و مردمی که در ایران هستن، اعتراضات و خیزش سراسری به تعبیر من و برخی انقلاب 1401. به این ترتیب همه خبرها حاشیه است جز اون خبر اصلی که مردم در خیابان و دانشگاه و مدرسه هستن. اما این حاشیه به اون اصلی ارتباطی داره، برای همین ما بهش میپردازیم، چون یه سری برای من پیغام باید این روشن میکردن. به این معنا که بله، حکومتی که خودش نه در خلوت خودش به گفته مشاور وزیر، این عکس‌ها در واقع در کوالالامپور گرفته شده، در یک فضای عمومی، حتی هتل نیست، لابی هتل هم نیست، یک خیابونه اطراف یک برج بزرگ دوقلو هست در کوالالامپور، برای سفر رفتن. زمانی که گرفتن ایشون به تعبیر در واقع اینجاییش معشوقش به تعبیر خودشون صیغش بوده. اما الان ما میدونیم کی هست و چرا به این رستم قاسمی وصله. منتها نکتم همینه، در واقع این مهمه به خاطر اینکه حکومت مردم رو سرکوب میکنه، حق زندگیشون رو، حق انتخاب پوشششون رو، حق آزادی بیانشون رو، همه رو سرکوب کرده. اما خودش مقامات برجسته‌اش، رستم قاسمی آدم کوچیکی نیست. رستم قاسمی در واقع ما میدونیم که فرمانده قرارگاه خاتم بوده، در واقع بالاترین درجه نظامی سپاه رو داره، در جریان سوریه اونجا درگیر بوده و دو دورم وزیر، الان که وزیر دولت چیز هست. خیلی ساده است، به خاطر همین نوع پوششه که دختران ایرانی کشته میشن دیگه. دقیقاً یک بخش از داستان اصلا همینه. مهسا رو گرفتن کشتن چون پوششش حتی مثل ایشون نبود البته حتی. یعنی به این ترتیب از این لحاظ یک حاشیه مهمه، اصل همون اعتراضاته. اما اگه اشاره بکنم این خانم که اینجا ما می‌بینیم و یه عکسش هم داریم، بعید می‌دونم الان آماده شده باشه، عکس با حجابش، با اون سیستم حجاب مطلوب جمهوری اسلامی، خانم فاطمه مولایی هست. ایشون الان همسر ظاهرا قانونی آقای، همین عکسو میگی که از پشت سره؟ نه یه عکس دیگر هست، در واقع صورتش مشخصه از روبرو. فاطمه مولایی کسی هست که قبلا در واقع اهل ابهر، یک همسر داشته، معلم دینی بوده، ازش جدا میشه، میاد تهران، 2 تا پسر داره، امیرحسین و کیومرث. امیرحسین 28 سالش در داستان ما مهمه به خاطر کارهایی که کرده. کیومرث هم بهش میگن دیجی کیا و داره تو در واقع میخونه، این ور در ترکیه اینا آهنگ میخونه، دیجی. اما فاطمه مولایی که میاد از تهران، میاد از ابهر میاد تهران، اینجا در یک آرایشگاهی در تجریش مشغول به کار میشه، بعد یهو وصل میشه به وزارت نفت.
به رستم قاسمی. به ایشون که وصل میشه از طریق یک کسی از معاونین وزارت نفت در برج الوند طبقه 15، حالا دیگه واحدش رو بذار بمونه فعلا اینجا، البته فکر کنم جای دیگه منتشر شده باشه، اونجا براش یه برج در واقع یه واحد میخره. بعد اینا سفر میرن، این سفر که ما الان عکسش داریم از 2011 و در واقع میرن مالزی. بعد حالا همسر قاسمی، همسر اولش در واقع 2 سال بوده که فوت کرده اون زمان و الان هم به اصطلاح با هم زندگی میکنن. منتها چرا این مهمه هنوز جدای از اون تزویری که در زندگی اینها هست؟ به خاطر اینکه این خانم در فسادهایی که در وزارت نفت بوده و الان وزارت راه هست دست داره. مشاور وزارت نفت بوده، خانمی که دیپلم ردی بوده، اساسا درسی نخونده اون زمان. الان ممکن از این مدارک کیلو گرفته باشه، من نمیدونم، مطمئن نیستم. اما پسر ایشون امیرحسین در واقع زمانی که اسم فامیلی پدر خودش رو داره که اسمش اکبر هست، گفتم یه معلم دینی بوده در ابهر، ایشون فقط در یک پرونده، یکی از پرونده هاش در واقع 9900 میلیارد تومان به پول کسی رو خورده، وعده داده که از طریق پدر مادرش، همسر مادرش یعنی رستم قاسمی، براش کاری انجام بده. اون شخص تونسته یک حکم جلب که باز ما اینجا داریم حکم جلب رو، یک حکم جلب بگیره در واقع. حتی حکم جلب جای دیگه هم فکر می‌کنم منتشر شده. منتها چیزی که قابل توجه هست صورت جلسه افسری هست که این حکم برده. دم در خونه رفته، تو حکم گفته میتونید وارد این خونه بشید، کلید بزنید. میگه رفتم سردار قاسمی اونجا بود، گفتن امیرحسین اینجا زندگی نمیکنه. 2 بار رفتن و قاسمی کرد. منتها من با این منبعی صحبت کردم که چطور نمیگیرن، این که بالاخره پسرخونده یکی از این دل دوزای خودشونه، میتونن بگیرن بعد باش داستان بسازن. اسم داد من که عبدالله عسکری حفاظت سپاه که الان در اداره در واقع در سازمان اطلاعات سپاه جزو فرماندهان رده‌های بالا اطلاعاتی هست، عبدالله عسکری و البته علی بیات که اسم اصلیش علی رسولی اون اطلاعات سپاه هست، اونها مانع بازداشت میشن. اینا بخشی از شبکه گسترده فسادن و جالب نکته قابل توجه این هست فاطمه مولایی رستم قاسمی یه بخشی از داستانش هست. بخش اصلی داستان مرتضی رضاییه. مرتضی رضایی که دومین فرمانده کل سپاه پاسداران ایران، بعداً فرمانده قرارگاه خاتم، بعداً فرمانده اطلاعات سپاه، بعد هم 2 سال در واقع جانشین فرمانده کل سپاه دوباره و الان هم که ظاهراً سمت نداره سرلشکر بازنشسته سپاه هست و در شرکتی به اسم در واقع تلاشگران فلق، حالا من اگه تلفظ درست بگم فلق ظاهرا اسم عربیه، شرکت سرمایه‌گذاری تلاشگران فلق، ایشون پسر و دختر و ایناش اینجا سرمایه گذارن. کسی اومد افشاگه در مورد این که مرتضی رضایی از این عناوین سپاهیش مثل همشون استفاده میکنه و فساد گسترده‌ای رو رهبری میکنه. اون شخص کسی بود مثل محمد رضا حاجیان نژاد که کشتنش. منبع من میگه که در واقع فاطمه مولایی با مجموعه مرتضی رضایی کار میکنه، رستم قاسمی فقط یه لقمه کوچیک از داستانه. زوایای خیلی زیادتری داره، مطمئنم در روزهای پیش رو باز هم در موردش صحبت خواهی کرد. دیدم بعضی‌ها میگن که حواسو میخوام پرت بکنن اینا، ولی همونطور که خودت به درستی هم گفتی بالاخره این فریه که به اون اصل ربط داره، یعنی همین هستش که این تناقض‌ها مهمه. درسته. من اینم جمله رو بگم دقیقاً همینه. در واقع منی که این عکس‌ها رو دیشب برام منتشر کردم دنبالش هم میرم، من جدا از در تلویزیون کارمون انجام میدیم برای گزارش‌های روزانه، من در شبکه‌های اجتماعی خودم هر شب یه گزارش انقلاب می‌نویسم که کجا چه اتفاقی افتاده. یعنی از اون غافل نشدیم. طبیعیه. بعد مردم ماهی قرمز که نیستن مثلا با یه چیز حواسشون پرت بشه. طبیعیه هم پرت نخواهد شد و همین موضوع بسیار مهمی است. ممنونم از تو شاهد علوی برای این گزارش اختصاصی. در حالی که کمتر از 20 روز به شروع بازی‌های جام جهانی قطر مونده، هنوز حتی یک تماشاگر خارجی هم بلیطی برای اقامت در ایران نخریده. به گزارش منابع خبری داخلی از جمله روزنامه اطلاعات، در حالی که حتی یک بنگاه اقتصادی در ایران سفارشی برای کالا یا خدمات تولیدی خود برای ارائه به مسافران جام جهانی قطر دریافت نکرده، گزارش‌ها حاکی از رزرو گسترده هتل‌ها در امارات و عربستان توسط تماشاگرانیه که به دلیل کمبود هتل در قطر تصمیم به اقامت در کشورهای همسایه گرفتند. روزنامه اطلاعات گفته قطع اینترنت و ایجاد اختلال دردسری به شبکه‌های اجتماعی و دسترسی به شبکه‌های اجتماعی یکی از دلایل عدم رغبت مسافران خارجی برای سفر به ایران. این روزنامه گفته در حالی که بزرگترین رویداد ورزشی، فرهنگی و اقتصادی جهان آن سوی مرزهای جنوبی ایران در جریان، ایران از این فرصت طلایی بی بهره مونده. پیشتر ابراهیم رئیسی در گفتگو با امیر قطر گفته بود ایران آماده است در جزیره کیش و سایر جزایر نزدیک به قطر برای برگزاری باشکوه‌تر به گفته او بازی‌های جام جهانی به این کشور کمک کنه.
مهدی رستمپور روزنامه‌نگار از کوپنهاگ با ماست. آقای رستمپور، حتی قبل از این اعتراضات سراسری در ایران هم تصور این که توریست‌های خارجی بخوان به طور گسترده بیان در ایران برای بازی‌های جام جهانی یکم عجیب به نظر می‌اومد. اینطور نیست؟ درود فرداد جان، همچنین بینندگان محترم، در 10 سال گذشته که میزبانی قطر قطعی شده فقط دروغی که داره منتشر میشه از جانب وزرای ورزشمون، رؤسای مختلف فدراسیون فوتبال و حتی مقامات عالی رتبه حاکمیتی از جمله رئیس جمهور. از اونجایی شروع کردن که گفتن یک یا چند بازی در ایران برگزار میشه، بعد گفتن که ما حاضریم تجاربمون رو در زیرساخت‌ها در اختیار قطر قرار بدیم، بعد گفتن که تیم‌هایی از جام جهانی رو میاریم جزیره کیش اردو بزنن و بعد مراسمی رو برگزار کردن با دعوت از 65 سلبریتی بسیار پرهزینه در جزیره کیش که به قول خودشون مقدمه‌ای برای حضور گسترده توریست ها در این جزیره باشه. و در ادامه هم دیدیم که هیچ اتفاقی نیفتاد. کار به جایی رسید که این تمایل رو ابراز کردن که ما میتونیم در فرودگاهامون در هرمزگان پذیرای هواپیماهای جام جهانی باشیم که حتی پاسخی هم به این درخواست به راستی مضحک داده نشد و در نهایت به جایی رسیدیم که خب مشخصه نه تنها بلیتی فروخته نشده و هیچ کس نیامده، بلکه حتی اون یه نفری که تصادفی ناگزیر بود طبق نقشه از ایران رد شه، از 16 تا کشور سانتیاگو سانچز هوادار فوتبال به سلامت و امنیت گذر کرده، پای پیاده میخواست بره قطر، دقیقاً اومده در ایران گیر کرده، بازداشت شده و شاید حتی او به قطر هم نرسه. این وضعیتیه که در واقعیت رخ داده و باقی همه دروغ، بلوف و ابراز نظرهای اشتباه برای صرفاً مصرف داخلی بوده که خب دستها کاملاً رو شده و مشخصه که خبری نیست. و همین الان با این واکنشی هم که طرفداران فوتبال دارن نشون میدن، بیشتر آبروریزی اینطور نیست؟ برای اینکه اتفاقا کشورهای دیگر همسایه قطر از جمله عربستان و علل خصوص امارات متحده عربی میدونم که در همین روزهای جام جهانی بسیاری از هتل‌هاشون تمام اتاقاش فروش رفته، رستوران‌ها، بارها طبیعتاً میزبان بسیاری از این تماشاچیان خواهند بود، برای اینکه امکانات رفاهی و امنیت جانی دارن در این کشورها. بعد جالبه که فرداد جان، اگر که جام جهانی غیر از قطر مثل همیشه در اروپا یا آمریکا برگزار میشد، بسیار سخت میشد برای جمهوری اسلامی، چون طبیعیه که راهپیمایی‌های گسترده‌ای اونجا صورت میگیره. ولی باز با این اوصاف ابراهیم رئیسی میگه که ما نگرانی‌هایی داریم که برای مشکلاتی که ممکنه در قطر پیش بیاد و جزئیاتش رو هم نمیگه و تأسف آوره که در حالی که صدای شلیک ها قطع نمیشه و دارن دسته دسته جوانامون رو میکشن، در دانشگاه ها سرکوب گسترده برقراره، گاز اشک‌آور و شلیک و آتش در نقاط مختلف ایران برقراره، رئیس جمهور تنها نگرانی که داره اینه که ممکنه در جام جهانی اتفاقی بیفته. چه اتفاقی ممکنه در قطر بیفته؟ در نهایت اینه که چند تا تماشاچی پلاکاردی رو برقرار کنن که خب همون رو در نقاط مختلف ایران داریم این روزها میبینیم و رئیس جمهور بدون اینکه دغدغه‌ای داشته باشه نسبت به این کشتار و خونریزی نگران جام جهانیه که فرداد خود بازیکنان نگرانش نیستن. یعنی ما ندیدیم که یک بازیکن بگه من نگرانم بابت اتفاقات قطر. این هم از جمله موارد تأسف‌آوریه که از حاکمیت نظام جمهوری اسلامی می‌بینیم. ممنونم از تو مهدی رستمپور، روزنامه‌نگار از کوپنهاگ. بعضی از خبرگزاری‌های حکومتی از بازداشت توماج صالحی، رپر معترض، هنگام خروج از مرزهای غرب کشور خبر دادند. همزمان حساب کاربری خود توماج صالحی در توییتر و اقبالی دایی او ضمن رد ادعای بازداشت او هنگام خروج از مرز اعلام کردند او در استان چهارمحال بختیاری دستگیر شده و قبلا هم برای خواندن آهنگ سوراخ موشبخر در اصفهان بازداشت و بعد از مدتی آزاد شده بود. بهنوش شفقی همکارم اینجا در استودیو با ماست. اول از تازه ترین ها در مورد بازداشتش بگو، چه میدونیم، چطور شد که او رو بازداشت کردن؟ فرداد، همونطور که خودت گفتی رسانه‌های حکومتی مثل میزان که وابسته به قوه قضاییه است یا دانشجو که نزدیک به سپاهه، اینا به عنوان یه دستاورد انقلابی اومدن گفتن که آره توماج رو هنگام خروج غیرقانونی از مرز گرفتن، در صورتی که ما خبر موثق داریم، مستنداتی داریم که توماج در گردبیشه بختیاری از توابع استان بروجرد داخل شهر، نزدیک مرز
بازداشت شده، بهتر بگیم روبوده شده و الان هم داره شکنجه میشه و احتمالاً برای اعترافات اجباری. توماچ هیچ وقت نمیخواسته از کشور خارج بشه، به خاطر اینکه مثل حسین رونقی، مثل مجید توکلی همیشه دغدغش این بوده که مردم تو خیابونا حضور داشته باشن، همه به اعتراضات سراسری بپیوندن. حتی توی مصاحبه‌ای که با دختر خالش بوده که مقیم لندنه، دختر خالش بارها گفته که برای دعوتنامه بفرستم، از کشور خارج شد، جونت در خطره، ولی همیشه جوابش منفی بوده و هیچ وقت نخواسته که از کشور خارج بشه. همونجوری که تو گفتی حساب توییتری خودش که الان توسط یه ادمین داره اداره میشه و داییش هم این ادعای رسانه‌های حکومتی رو رد کردن. و در ترانه ها و رپ های قبلیش هم خیلی عیان بود که هیچ نگرانی نداره، یعنی خیلی شجاعانه هر چیزی که در جمهوری اسلامی نمیشه گفت رو کم و بیش گفته بود و قبلا هم براش هزینه داده بود، یعنی این اولین بار نیستش که بازداشت میشه. آره، سال پیشم بهمن ماه به خاطر ترانه همین سوراخ موش بخر دستگیر شده بوده، جریمه نقدی شده، 6 ماه حبس. توماچ که از شجاع‌ترین و پیگیرترین سلبریتی‌های داخل ایرانه که با ذهنیت برنده‌ای که داره همیشه علاوه بر اینکه علیه جمهوری اسلامی صحبت کرده، خیلی صادقانه صدای شفاف مردم بوده، علیه لابیای حکومت، نایاک، وسط‌بازها، کسانی که سعی دارن حکومت دیکتاتوری ایران یا حکومت عادی جلوه بدن، همیشه مبارزه کرده. و چه میدونیم در مورد این که چه حکم احیانا علیه او دارن مطرح میکنن، به چه دلیلی بازداشتش کردن؟ هیچ نشانه‌ای وجود داره که ممکن آزاد بشه؟ دادستان اصفهان برشه گفته که احتمالاً اتهامش اقدام علیه امنیت ملی بوده و تشویق مردم به امنیت چی میگن؟ تشویق مردم به اغتشاشات به گفته اینا و احتمالاً شکنجه میشه و امیدواریم که دوام بیاره زیر شکنجه های وحشتناک نیروهای سرکوبگر. البته میدونی که توماچ چند روز پیشم توی توییترش خطاب به سپاه و اطلاعات یه توییتی زده بود که حالت معامله بود که اگه شما بازداشتی‌های معترض شاهین شهر رو آزاد کنی من خودم رو تحویل میدم. این اتفاق نمیفته. توی توییت بعدی میاد میگه که من میدونستم که شما آدمای موذی ترسویی هستین، همون کسایی هستین که با آمبولانس نیروهای سرکوبگر و بازداشتی‌ها رو جابجا میکنین و الان هم که دستگیر شد. ممنونم از تو. بهنوش شفقی همکارم اینجا در استودیو با ما. بهنوش به ترانه سوراخ موش بخر او اشاره کرد، بنابراین اجازه بدید در پایان این برنامه بخشی از این ترانه رو که توماچ صالحی تقریبا فکر می‌کنم بیش از 1 سال پیش خوانده بود رو با هم ببینیم و بشنویم. اگه دیدی درد مردم ولی چشاتو بستی، ظلم به مظلوم رو دیدی و از کنارش رفتی، اگه از ترس یا واسه منفعتت خوده کردی، تو هم دست ظالم هستی، تو هم مجرم هستی. اگه خودتو به خواب زدی وقتی که خونا رو میریختن، گرفتار کسبتی وقتی جون جوونا رو میگیرن، اگه وسط بازی وسط بودی و گفتی سیاست چی هست، بدون رأی سفید نداریم بی‌طرف نداره این جنگ، اگه دست رو چشمات گذاشتی دستات خونیان، خائنی اگه تریبون داری و حرفات بو میدن، دوری از وطن و دوربینای ما کمسو نیستن، یادت باشه کثافتای پشت ابر لو میرن، اگه سرپوش گذاشتی رو قتل تو هم قاتلی، واسه پوشوندن جنایت باید رو خون راه بری، بدون مال کشیدن تو این سیستم کامل نیست، ایران اینقدر زندان داره که همتون جا بشین، ژورنالیست بازاری، مخبر دوزاری، هنرمند درباری، سوراخ موش بخر، مأمور معذور، از بالا دستور، جلاد مجبور، سوراخ موش بخر، سوپاپ اطمینان منصوب بی اختیار، اصلاح طلب حزب با سوراخ موش بخر، صادراتی نایی یا کسی رو کشار جایی بده هرچی دلار داری، سوراخ موش بخر. چه هنرمندی که خبر از نونبری نداری، شاشیدم به اسکارت اگه مردمی نباشی، پاره میکنم کلافتو که دیگه چرن نبافی، چه شهاب دولتی باشی چه اصغر فرهادی، چه بازیکن حکومتی و چفی الیسی، چه بازیگر صادراتی و اله ایکسی، شما خود فروش پولی نرزه مقام فیکسین، حیف سالو جیره. امشب در 24 رابرت مالی گفته آمریکا دیگه وقتش رو برای احیای برجام تلف نمیکنه.
نماینده ویژه آمریکا در امور ایران گفته اگر دیپلماسی شکست بخوره گزینه نظامی همچنان روی میزه. همزمان تحریم‌های جدید کانادا علیه فرماندهان نیروی انتظامی ایران. روز دوشنبه بدون توجه به جو امنیتی دانشجویان ایرانی با شعارهای اعتراضی به صحن دانشگاه‌ها آمدند. صدور حکم اعدام برای یکی از بازداشتی‌های اعتراضات اخیر. مادر محمد قبادلو گفته وکلای انتخابی پسرش رو عزل کرده و حکم اعدامش رو صادر کردن. گذارید خون و ایثار پدرانمان دستمایه این قاتلان شود. و اعلام براءت شماری از فرزندان کشته شدگان جنگ ایران و عراق از جمهوری اسلامی. آسیه باکری فرزند حمید باکری خواستار جمع‌آوری پوسترهای حاوی عکس پدرش شد. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام به شما. ساعتی پیش رابرت مالی نماینده ویژه آمریکا در امور ایران گفته ایالات متحده وقتش رو برای احیای برجام تلف نمی‌کنه. فشارهای غرب به جمهوری اسلامی به شکل بی سابقه‌ای در حال افزایشه. وزارت خارجه کانادا هم در تازه‌ترین اقدام علیه تهران 4 فرد و 2 نهاد جمهوری اسلامی رو به دلیل سرکوب و دستگیری معترضان تحریم کرده. وزیر خارجه کانادا گفته از اونجا که مردم ایران شجاعانه خواستار آینده‌ای بهترن، کانادا به حمایت از اونها ادامه میده. همکارم سمیرا قراره اینجا در استودیو به ما پیوسته. با رابرت مالی شروع کنیم. یک گفتگویی انجام داد، در واقع کالت وبینار داشته، گفتگویی به شکل مجازی بوده با مؤسسه کارنگی. آقای ایرون دیوید میلر از کارنگی با او صحبت کرده. حدود 47 دقیقه گفتگوست، بسیار مفصل هست راجع به ایران. در رابطه با توییتش با او صحبت کردند که توییتی که خب ما هم به شکل مفصل بهش پرداختیم و مجددا به این اشاره کرد که اشتباه کرده و مهمه که یک فرد اشتباهات خودش رو بپذیره. بارها راجع به برجام ازش سوال پرسیدند که آقای میلر سوال پرسیده که الان کجا ایستادید؟ قرار از اینجا به بعد به کدوم سمت برید؟ آیا بعد تموم شده قلمداد کنیم؟ و این سوال بسیار مهم که چرا شما اعلام نمی کنید که مذاکرات احیا تمام شده و در واقع میگن که اون در واقع انگار که یک جسدی هست روی تخت و سیم‌ها رو قطع بکنید. چرا این کار رو نمی کنید؟ این سوالات همه مطرح میشه. پاسخهایی که مالی میده پاسخهای گنگ و کلی هست. به عنوان مثال در رابطه با مختوم اعلام کردن مذاکرات احیا که ازش میپرسه و میگه اگر این کار رو بکنید ممکنه حتی معترضان در ایران این رو یک حمایت از خودشون قلمداد بکنن. یعنی آمریکا با این کارش در واقع داره سیگنال حمایتی به مردم ایران میده که میگه نیازی نیست. یعنی در واقع این مذاکرات احیا در حال حاضر در دستور کار ما نیست، در مرکز توجه ما نیست و لازم هم نیست که بریم اعلام کنیم به شکل رسمی که تمام شده و ما دیگه علاقه بهش نداریم. یعنی چی؟ یعنی ترجمه فارسیش حتی ترجمه انگلیسیش من نمیدونم یعنی چی. یعنی یا مذاکره میخوایم بکنیم یا دیگر نمیخوایم بکنیم. این که الان اولویت ما نیست، مثل یه جورایی مثل ماهی همش از دست مجری سر میخورد فرار میکنه. بیرون. دقیقاً همینه. و ببین نکته که شاید حالا به شکل عمومی اینها نمیگند اما بسیاری از افرادی که در اتاقهای فکر کار میکنن دارن تو مقالات مینویسن اینه که احیای برجام تأمین کننده امنیت ملی آمریکاست. یعنی اگر که نگاه بکنیم اعتراضات در ایران از یک سمت و برجام در سمت دیگه، حمایت از معترضان تأمین کننده امنیت ملی آمریکا نیست، مگر اینکه به سقوط نظام ختم آره ولی این همش گمان زنیه و ترجیح میدن که این کارو نکنن. اما احیای برجام تأمین کننده امنیت ملی آمریکاست و این رو روشون نمیشه شاید مقام‌های رسمی دولت بایدن این رو اعلام بکنن، چون به نوعی یک تضادی بین منافع ملی خودشون و مردم آمریکا ایجاد میکنن. اما اگر درست نگاه کنیم و گوش بدیم به حرفایی که ملی داره میزنه، چون مدام میخواد دور این بچرخه و اون حرف اصلی رو نزنه، به خاطر همین این گفتگو انقدر فرداد گنگ و مبهم به نظر میرسه. همسایه شمالی کانادا هم تحریم‌های بیشتری وضع کرده. اون پایین هم داریم میبینیم 4 فرد و نهاد جمهوری اسلامی. هم آمریکا هم کانادا با هم در واقع گوی سبقت رو از هم گرفتند. کانادا امروز 4مین بسته رو تصویب کرد. بسته تحریمی رو 4 فرد رو تحریم کرده. مشخصاً 2 فرد از استان مازندران هستند به خاطر سرکوب‌های گسترده و 2 نهاد رو تحریم
تحریم کرده، نیروهای انتظامی رو از یک سو و دیگری جامعه المصطفی رو تحریم کردند به خاطر حالا اینکه اون رو به عنوان یک از بازوهای نیروهای قدس سپاه پاسداران در جوامع بین‌المللی در کشورهای دیگر میدونند. جذب نیرو انجام میده. نزدیک 577 میلیون تومان در 1401 بودجه داشته و یکی از نهادهایی است که مشخصاً زیر نظر علی خامنه‌ای داره نیروگیری میکنه از خارج از ایران، از ملیت‌های مختلف و حتی از مذاهب گوناگون، حتی از مذهب سنی که مثلا در گرگان میتونن برن درس بخونن، در قم نه فقط اهل تشیع رو اونجا اجازه میدن، ولی خب دارن این افراد رو جذب میکنن، دهه‌هاست دارن این کارو میکنن و آمریکا هم در سال 2020 این جامعه رو تحریم کرده بود. روی اونها اتفاقا شاید تأثیر بیشتری بذاره چون یک بازویی که خارج از مرزهای ایران داره فعالیت میکنه. دقیقاً تأثیر بسیاری ممکنه بذاره به خاطر اینکه تعداد زیادی حتی اصلا ندونند که وقتی میخوان جذب این جامعه بشن دارن در واقع جذب چه چیزی میشن، دارن پاشون رو در چه مسیری قرار میدن. بسیاری از اینها ممکنه که در نهایت بعد از شستشوی مغزی شدن سر از کشورهای منطقه درارن. میدونیم که در سوریه تعداد زیادی از طلابی که حالا از افغانستان بودن، از پاکستان بودند، در اون تیپ های زینبیون، فاطمیون رفتن اونجا برای نیروهای شبه نظامی ایران فعالیت کردند و در مجموع به نظر میرسه که یکی از اون نهادهایی است که از قضا تحریم ها میتونه بسیار روش مؤثر باشه. ممنونم از تو همکارم سمیرا قرار اینجا در استودیو. دانشجویان در بسیاری از دانشگاه‌های ایران با حضور در صحن دانشگاه به اعتراضاتشون علیه جمهوری اسلامی ادامه دادن. این در حالی بود که از یک شنبه به طور گسترده نیروهای لباس شخصی و بسیج مقابل دانشجویان در اعتراضات حاضر شدند. این تعدادی از تصاویری که امروز به دست ما رسیده. تظاهرات دانشگاه تهرانقصر 9 آبان 1401. تصاویری که دیدید فقط تعدادی از ویدیوهایی که از دانشگاه به دست ما رسیده. دوشنبه دست کم 20 دانشگاه دیگه هم شاهد اعتراضات دانشجویی بودند. رقیه رضایی عضو تحریریه ایران وایر از اتاوا با ماست. خانم رضایی، باور نکردنیه نه؟ بالای 40 روز و همچنان دانشجویان نه فقط در یک دانشگاه، نه فقط در صنعتی شریف، در سراسر ایران همچنان دارن اعتراض میکنن. واقعا حیرت آور بی‌نظیر این حرکت دانشجوها. یه موضوعی که من می‌خواستم بهش اشاره کنم اینه که البته در طول تاریخ دانشگاه همیشه در ایران به عنوان سنگر آزادی بوده، هست و خواهد بود، یعنی از زمانی که تأسیس شد در سال 1300. در ایران ما سنت جنبش دانشجویی آزادیخواه و مدرن داریم. در تمام این سالها ضدیت روحانیت با دانشگاه هم از همین وجه در واقع روشنگرانه و آزادیخواهانه دانشگاه بوده. اینا در تمام این 4 دهه جمهوری اسلامی در تمام این 4 دهه با روش‌های مختلف سعی کرده دانشگاه رو سرکوب کنه، زیر سوال ببره و حتی با آوردن اسمش کنار حوزه که یک نماد در واقع یک نهاد وابسته به
حکومت و تحجر از سر و ریش میریزه سعی کرده که دانشگاه رو به سایه ببره نقشش رو. اما اتفاقی که در عمل افتاده اینه که بزرگترین و اولین در واقع مقابله مردم بعد از پیروزی حالا اون چه که خودشون انقلاب اسلامی اسمش رو میذارن در سال 1378 18 تیر بوده، توسط دانشجویان بوده. بنابراین دانشجوها هم اولین سنگر آزادی رو در دانشگاه به پا کردن و هم احتمالاً آخرینش رو به پا خواهند کرد. اما در مورد اتفاقاتی که این روزا داره میفته اگر وقت داشته باشم همین صحبت کنم. بفرمایید. ببخشید. عرض کردم بفرمایید. بله مرسی. ما امروز شاهد یه اتفاقاتی هستیم که آقای جان بولتون فکر میکنم هفته پیش بود در یه یادداشتی که برای تلگراف نوشته بود بهش اشاره کرده بود و گفته بود اون چیزی رو که داره از الان ایران میبینه شبیه سال آخر حکومت محمد رضا شاهه. واقعیت اینه که ما داریم میبینیم که اعتراضات داره به این سمت میره که در مراسم خاکسپاری و بعد مراسم 40 هر کدوم از کشته شده ها حضور مردم رو میبینیم، اعتراضشون رو میبینیم و این باعث میشه که این استمرار پیدا بکنه با توجه به اینکه ما با یه حکومت سفاکی روبرو هستیم که از کشتن مردم هیچ ابایی نداره و مدام در واقع به کشته ها اضافه میکنه. امروز گزارشی منتشر شد از سوی هرانا که تعداد کشته ها به 284 نفر رسیده. هر مراسم خاکسپاری و هر مراسم 40 تبدیل میشه با این اوصاف، با این روندی که پیش اومده تبدیل میشه به یک مراسم عزا برای حکومت، برای اینکه بتونه به ابقای خودش ادامه بده. امروز ما سخنرانی در واقع پدر کومار در افتاده رو داشتیم، همکلاسی های سارینا برایش مراسم 40 گرفتن و مراسم 40 عرفان خزایی که این نشون میده که ما یعنی در واقع مردمی که معترض هستن برای حق زندگی، برای اینکه در واقع بتونن به یک زندگی نرمال ادامه بدن، یک زندگی نرمال بدون سایه سنگین جمهوری اسلامی باشن، دارن تلاش میکنن و این واقعا قابل تقدیره. رقیه رضایی، عضو تحریریه ایران وایر از اتاوا، ممنونم. متشکرم. ساعتی پیش نخستین جلسه دادگاه بازداشت شدگان اعتراضات اخیر برگزار شد. صدور حکم اعدام برای محمد قبادلو جوان 22 ساله و از بازداشتی‌های اعتراضات اخیر در شرایطی که وکلای او اجازه دفاع رو تا این مرحله پیدا نکردن با واکنش‌های زیادی از جمله خانواده‌اش مواجه شده. در اولین جلسه دادگاه محمد قبادلو که خود جلسه دادگاه به ریاست قاضی صلواتی برگزار شد، گفته شده که اصابت خودروی سواری پیکان سفید رنگ او به 6 مأمور پلیس به مرگ یک استوار نیروی انتظامی و همینطور زخمی شدن 5 مأمور دیگر پلیس منجر شده. معصومه احمدی مادر محمد قبادلو با انتشار یک ویدیو از مردم درخواست کمک کرده. از همه مردم عزیز تقاضای کمک دارم، لطفا ما را حمایت کنید قبل از اینکه دیر بشه. محمد قبادلو پسر من فقط 22 سالشه و با این حال که مریضه و ناراحتی اعصاب داره وکلای اونو عزل کردن، دادگاه وکلاشو عزل کرده، اجازه ورود وکلا رو به دادگاه ندادن و بچه منو غریب گیر آوردن، بدون وکیل از اون بازجویی کردن و در همون اولین جلسه دادگاه حکم اعدامش رو صادر کردن. آیا این عدل اسلامیه؟ تو کدوم دادگاه با اولین جلسه حکم اعدام صادر میکنن و میخوام به همین سرعت هم حکم رو اجرا کنن. خواهش میکنم ما رو کمک کنید و حمایت کنید. امیر رئیسیان، یکی از 2 وکیل انتخابی خانواده قبادلو، در یک رشته توییت گفته هیچ تصویر یا مدرکی از محل وقوع اتفاق وجود نداره و در گزارش اولیه اشاره‌ای به ضربه مغزی و شکستگی یکی از مجروحان نشده. این وکیل دادگستری همینطور به تناقضاتی در گزارش پزشکی قانونی و مستندات پرونده بیمارستانی و همینطور بی‌توجهی به وضعیت روانی متهم اشاره کرده، در حالی که پزشک زندان گفته بود وضعیت روانی متهم مخاطرآمیزه. به گفته رئیسیان، وکلای متهم در مرحله دادگاه اجازه دفاع پیدا نکردند و به رغم اینکه متهم وکیل انتخابی داره،
قاضی صلواتی براش وکیل تسخیری تعیین کرده. در همین حال بعضی رسانه‌های ایران بعد از انتشار ویدئوی مادر قبادلو سخنان او رو رد کرده و گفتند که هنوز حکمی در مورد این پرونده صادر نشده. سعید دهقان وکیل دادگستری و عضو اتحادیه بین‌المللی وکلا به ما پیوسته. آقای دهقان، با همون استانداردهای جمهوری اسلامی چطور می‌بینید روند دادرسی رو؟ اتفاقا من فکر می‌کنم دیگه دادرسی وجود نداره، چون همه ما از روند قضایی در دادگاه انقلاب، به ویژه در شعبه 15 دادگاه انقلاب، از حاج آقا صلواتی که خب نمیشه خطاب قاضی بهش کرد آگاهی داریم و من فکر کنم ایشون در همین قوه قضاییه‌ای که کاملا غیر مستقل هست یک جزیره مستقلی رو ایجاد کردن که فکر می‌کنم یه قانون و آیین دادرسی خاص خودش رو برای شعبه خودشون طراحی کردن. برای این هیچ کدوم از این روندی که داره رخ میده قانونی نیست، نه دادرسی عادلانه، بلکه در مقطع فروپاشی حقوقی هیچ کدوم از قوانین نیمبند جمهوری اسلامی هم کار نمیکنه. وگرنه وقتی در یک پرونده وکیل تعیینی وجود داره، حتی با وجود تبصره ننگین ماده 48 که اجازه نمیده وکلای مستقل در محل دادسرا حضور داشته باشن، در همین تبصره هم باز در محل دادگاه این حق متهمین و در واقع شهروندان معترض هست که از وکیل انتخابی برخوردار باشن و ضمن دادگاه به هیچ وجه حق عزل وکیل نداره و حق جلوگیری یا ممانعت از ورود وکیل به پرونده رو نداره و به این کل این رفتاری که می‌بینیم قصه از این قرار هست که یک سناریو، یک پرونده سازی، سناریو سازی کاملا امنیتی کلا رخ میده. در واقع به شکل در یه تصویر بزرگتر اول یک معترض رو با وجود حق قانونیش متهم به یه جرم امنیتی یا قتل و محاربه میکنن، بعد میان اون رو از تمام حقوق اولیه که همون قوانین نیمبند خود جمهوری اسلامی هست محروم میکنن، مثل حق سکوت، حق تماس، حق ملاقات، حق دسترسی به وکیل مستقل، حق دادرسی عادلانه، همه رو محروم میکنن. بعدش با وجود اصرار شهروند معترض برای اینکه من وکیل تعیینی دارم، وکیل خودم بیاد، وکیل تسخیری و وابسته بهش تحمیل میکنن که دیگه نمیشه عنوان وکیل بهش داد و با وجود اینکه همون تبصره هم این وضعیت رو داره میان اونا از همه حقوق اولیه‌اش محروم میکنن. وگرنه ما چیزی که الان داریم در جمهوری اسلامی میبینیم در مقطع کامل فروپاشی حقوقی، من فکر کنم دیگه حاکمان ما چجوری دیگه باید ثابت کنن که درکی از حاکمیت قانون ندارن و مثل یک گروه تبهکار دارن عمل میکنن. یعنی در واقع به نوعی باید بگیم ما الان وسط قرون وسطا گیر کردیم که با توجه به فروپاشی حقوقی دیگه هیچ چیزی عجیب نیست. مثلا تو همین وضعیت پرونده، تو همین قوانین نیمبند، پرونده که مجازاتش سلب حق زندگی باشه که در این پرونده هم همینطوره، حضور وکیل، اونم وکیل تعیینی، اصلا اجباریه. شما وقتی این کارو نمی‌کنی با توجه به اینکه اعترافات اجباری میگیری که فردی که اعتراف اجباری میکنه قصد و اختیاری نداره، پس بنیان پرونده کلا غلط. چقدر این احتمال رو میدید که دارن نه فقط این پرونده‌های مشابهی رو سریع روند دادرسیش رو پیش میبرن و احکام سنگین میدن برای اینکه چشم زهر بگیرن از معترضان؟ قطعا همینطوره، برای اینکه ما این روندی که در این دادگاه داریم میبینیم، کاری که در سال 88 هم بعد از انتخابات اون سال رخ داده به شکل کیفرخواست عمومی که خب واژه خیلی عجیبیه، غیر قانونی هست، این اتفاق رو عملاً باید بگیم که سناریوهای امنیتی داره پیش میبره و عملا نمیتونیم بگیم دادگاه هست، چون یک محکمه است. دادگاه محلیه که به داد مردم رسیدگی میشه و باید از دلش عدالت بیاد بیرون. اما اینجا محکمه است که محل صدور حکمی که از پیش تعیین شده توسط مقامات امنیتی، توسط یک فردی به نام حاج آقا، اینجا حاج آقا صلواتی، فقط مثل ماشین امضا میاد بیرون، برای این اسمش دادگاه نیست و اون فردم اسمش قاضی نیست. این رفتارم کاملا امنیتیه. پس طبیعتاً این احتمال بنا بر تجربه زیسته ما در طول این 2-3 دهه به ویژه در پرونده‌های حقوق بشری که اسم رو گذاشتن امنیتی، کاملا جنبه امنیتی و سیاسی داره، برای ایجاد ارعاب در جامعه هست. و اتفاقا من فکر کنم توی وضعیتی که ما الان هستیم، با توجه که دستور مقامات قضایی سناریوها ساخته میشه و با دستور همون مقامات امنیتی و قضایی پرونده سازی میشه، ما طبیعیه که ببینیم با یه دستور اداری کل پروسه قضایی مثل یک ترکوبافی، مثل یک حالت سریدوزی پرونده ماشین امضا بشه برای حکم مرگ. و توی وضعیتی که الان ما هستیم که اسمش رو باید کاملا بذاریم وضعیت انقلابی، از حکومتی که در حالت عادی هم ما دیدیم در تمام این سالها رفتار قانونی نمی‌کرده، خب در یک وضعیت انقلابی چجوری میشه ازش توقع داشت که یک رفتار عادی و قانونی بکنه؟ برای من فکر می‌کنم کاملا با رویکرد امنیتی دستگاه قضایی دیگه ما اصلا نداریم، فروپاشی حقوقی کامله. ولی سوال اینه که حالا در چنین مقطعی که همه ما اینو می‌بینیم و می‌دونیم،
آیا نباید بپرسیم که واکنش جامعه بین‌الملل چیه؟ نهادهای حقوق بشری چقدر متناسب و مسئولانه در قبال این رفتارهای غیر انسانی و غیر قانونی عمل میکنن؟ یعنی از طرفی دولت‌های مدعی حقوق بشر خب نباید مثلا بیان پشت سر کانادا و آلمان قدمی بردارن. خب این دولت‌ها اومدن قدم برداشتن. خب چرا شورای حقوق بشر نمیاد فوراً جلسه اضطراری تشکیل بده؟ مگه قرار نبود چنین کاری بشه؟ چرا کمیسیون حقیقت یاب شکل نمیگیره؟ من فکر می‌کنم در چنین مقطعی الان دیگه وظیفه اصلی و رسالت اصلی نهادهای بین‌المللی هست، چون ما دیگه در رابطه با وضعیتی که در جمهوری اسلامی هست، با توجه به وضعیتی که کاملا فروپاشی حقوقی رخ داده، الان دیگه جامعه بین‌الملل، دولت‌های مدعی حقوق بشر، نهادهای بین‌المللی و حقوق بشری باید یه ارجنت اکشن داشته باشن، مثل عفو بین‌الملل و سازمان‌های حقوق بشری و بین‌المللی. ممنونم از شما. سعید دهقان، وکیل دادگستری و عضو اتحادیه بین‌المللی وکلا. زهر چشم می‌خواستم بگم، گفتم چشم زهر. آسیه باکری، فرزند حمید باکری از فرماندهان ایران در زمان جنگ با عراق، خواهان برچیده شدن یکی از پوسترهای حاوی عکس پدرش شده که به تازگی و در جریان اعتراضات در سطح شهر نصب شده. آسیه باکری در یک پست اینستاگرامی خطاب به جمهوری اسلامی گفته از نام پدرم برای سرکوب مردم کشورم استفاده نکنید. آسیه باکری گفته چشمان و گوش‌های کور و کر جمهوری اسلامی چیزی جز منافع خودش نمی‌بینه و عملکرد جمهوری اسلامی مردم رو به نقطه‌ای رسونده که هیچ حرفی رو از جانب این دولت باور نمی‌کنن. پیشتر مصطفی همت، فرزند ابراهیم همت، هم از سیاست‌های جمهوری اسلامی انتقاد کرده بود و با اشاره به اینکه بسیاری از مردم اظهارات جمهوری اسلامی رو در مورد حمله داعش به شاه چراغ باور نکردن، گفته وقتی شما دروغ و پرونده سازی کسب و کارته، دیگه نباید از اینکه مردم دروغات رو باور نمی‌کنن گله‌مند باشیم. پیشتر آناهیتا شیرودی، فرزند علی اکبر شیرودی، هم ضمن انتشار هشتگ برای خون شهیدانمان که پایمال شد در حمایت از اعتراضات مردمی به خطاب مقامات جمهوری اسلامی گفته بود تا کی میخواید خودتون رو پشت شهدا مخفی کنید. او گفته ما شهید ندادیم تا موی دخترانمون دیده نشه، ما شهید دادیم تا کسی جرأت تعرض به اونها رو نداشته باشه. در هفته‌های اخیر و با ادامه اعتراضات در ایران، بعضی دیگر از اعضای خانواده کشته‌ها و جانبازان جنگ از جمهوری اسلامی اعلام براءت کردند. خانواده شهدا، ایثارگران، جانبازان، آزادگان هیچ گونه نسبیتی با این دیکتاتورها ندارند. به امید روز شرافت، بزرگی، مردونگی، به امید روز زن، زندگی، آزادی. شما حق ندارید از اسم پدران ما برای رسیدن به اهدافتان استفاده کنید و آنها را همراه و هم هدف جمهوری اسلامی بدانید، چرا که کاملا در نقطه مقابل آنها هستید. نگذارید خون و ایثار پدرانمان دستمایه این قاتلان شود. لعنت به جمهوری اسلامی، لعنت به خامنه‌ای و لعنت به تمام کسانی که دستشان به خون این فرزندان ایران زمین آغشته شد. میکشین، گردن نمیگیرین، نیکا رو کشتین، مهسا رو کشتین، تک تک بچه های ما رو کشتین، عزیزامون رو کشتین و گفتین کار دشمن بوده. من عمیقاً باور میکنم حرف شما رو، به خاطر اینکه باور دارم کشور دست دشمنه. از اسم شهدا سوء استفاده نکنید، ما با شما نیستیم. طرف صحبت من خانواده شهدا، جانبازان و اسرا هستن. بلند شید، از جاتون بلند شید، با این مردم تو خیابونا باشید، از خون شهدامون دفاع کنید، از اسمشون دفاع کنید. خواهش میکنم از این به بعد هر کاری میکنید اسم ما خانواده‌های شهدا رو وسط نیارید. از وصیت‌نامه‌های شهدا سوء استفاده نکنید، از خون شهدا استفاده نکنید. نکته مهم ولی اینجاست که این خاک همیشه قهرمان داره. یه روز اسمش ستارخانه، یه روز ستار بهشتی، یه روز عباس سرکیه، یه روز نیکا شاکره و من به عنوان فرزند شهید از این حکومت اعلام براءت میکنم. در جریان اعتراضات اخیر و کنار فرزندان کشته‌های جنگ، بعضی دیگر از اعضای خانواده اونها از جمله همسران و دیگر وابستگان هم از عملکرد جمهوری اسلامی انتقاد کردند. مهدی عربشاهی، تحلیلگر سیاسی، اینجا در استودیو با ماست. این دیگه منتقدان خارج از کشور نیستن، این دیگه گروهی در داخل کشور که میتونن بهشون این بستر رو بچسبونن که شما
تحت تاثیر خارج هستید، اینا کسانی هستند که بالاترین هزینه رو برای حفظ مرزهای ایران دادن. بله، درود به شما و همه بینندگان. ببینید واقعیت این هستش که ما اگر نگاه بکنیم در دل اعتراضات سال 88 هم یه زمانی در واقع این شعار رو معترضین میدادن که بسیجی واقعی همت بود و باکرین، اشاره به این داشت که یه تفکیکی جامعه میکنه بین اون کسانی که در جنگ در واقع رفتن جان خودشون رو دادن به خاطر دفاع از کشور، به خاطر دفاع از مردم، و کسانی که امروز لوله‌های تفنگشون سمت مردم گرفتن. در واقع این تفکیک رو به صورت واقعی میشه دید و امروز من خیلی خوشحالم که خانواده‌های اینها هم خیلی دیدم از فرزندان شهیدان، خانواده‌های شهید دارن میان یکی یکی اعتراض میکنن، چون خیلی از جنایت‌ها و کارهایی که حکومت میکنه توجیهش رو در واقع میذاره روی خون شهدا، روی خون کسانی که در واقع در دفاع از کشور رفتن و جان خودشون رو از دست دادن. حتی جالب است مثلا این دیگه معروف شد، همه میگن که برای خیلی جا میگن که ما شهید ندادیم که افراد بی حجاب بیان بیرون، در صورتی که اصلا قانون حجاب ببینید چند سال بعد از جنگ تصویب شده، یعنی اون 3 سال اول اساسا چنین قانونی وجود نداشته. و یه نکته خیلی جالب، حالا فرزند مثلا حمید باکری که میگه، یه نکته خیلی جالب است تو صحبت‌های خود شهید باکری که اون زمان 3 تا گروه میکنه این رزمندگان رو، میگه این کسایی که میمونن 3 دسته خواهند شد، یه دسته کسایی که پشت میکنن به گذشته خودشون. حالا جمهوری اسلامی تعبیر میکنه این گذشته رو به این که مثلا به خط امام و به رهبری و اینا پشت بکنن، در صورتی که من فکر میکنم اون پشت کردن دقیقاً همینه، یعنی اون کسی که لوله تفنگش سمت دشمنان مردم بوده حالا لوله رو بیاره سمت دیگر. دسته‌های دیگر، 2 دسته دیگه، یه دسته میگه کسایی که غرق ثروت اندوزی میشن. خب خیلی از سرداران سپاه و کسایی که اون گذشته رو دارن میبینیم که چه زندگی‌هایی در واقع از کنار رانت‌ها به هم زدن. و دسته سوم کسایی که میگه اینها از غصه دق میکنن، که به نظر من اون کسانی که واقعا همون خط رو در دفاع از مردم بخوان برن واقعا الان احتمالاً خیلی پشیمانن از اینکه یه جایی حمایت کردن از نظام و در این حال نمیتونن همچنان از مردم دفاع بکنن. الان این به هر حال خیلی دارن اینو توصیف میکنن به عنوان یک ریزش بالاخره از بخشی از بدنه کسانی که دست کم انقلاب یک دین انقلاب جمهوری اسلامی یک دینی به اونها داره. اما میخوام اینو ازتون بپرسم که در اون رده‌های بالایی واقعا دیگه چقدر نیروی مخلص باقی مونده؟ زیاد به نظر نمیاد که کسی باقی مونده باشه که از اونها آدم انتظار ریزش داشته باشه. اون موازنه‌ای که جمهوری اسلامی داشته از ابتدا همینطور مدام اگر ما نگاه کنیم، یه زمانی شاید بخش خیلی بزرگی از نیروهایی که در واقع در جمهوری اسلامی بودن، حامیش بودن، نیروهای ایدئولوژیک بودن، وفاداری ایدئولوژیک داشتن و در واقع یک نوع حالا نگاه یا مذهبی یا یک نگاه‌هایی که به حال به انقلاب داشتن، به جمهوری اسلامی داشتن، ولی به مرور این ریزش کرده، یعنی به مدام از اون دوز وفاداران ایدئولوژیک کم شده. وفاداران منفعتی یا اون کسانی که به یه نوعی حامی پروری کرده جمهوری اسلامی در این سالا، اونها جای در واقع گروه اول رو گرفتن و تعداد اینا بیشتر شده. هنوز هم ممکنه در درون سیستم اگر شما ببینید یه جاهایی کسایی باشن که واقعا نگاه‌هاشون مثلا شاید نگاهایی هستش که خواستن برای کشور کاری بکنن، حتما به حاشیه رفتن، اونها حتما در اقلیت هستن. خیلی هاشون تو این سالا تصفیه شدن. می‌دونیم خود همین سپاه چندین بار تصفیه‌های خیلی بزرگی شد، نیروهای خیلی زیادی رو بعد از جنگ گذاشتن کنار و اساسا خیلی از کسانی که امروز به عنوان سرداران سپاه هستن اینا در واقع در زمان جنگ اون نفرات اصلی نبودن، ولی الان به عنوان حالا اون سرداران هستن. من فکر می‌کنم که بخش زیادی در واقع از اون افرادی که وفاداری ایدئولوژیک داشتن یا تغییر رویه دادن یا ریزش داشتن به کنار رفتن، ولی هنوز من فکر می‌کنم کسایی هستن در درون همین بسیج و سپاه امروز که در نهایت اگر حکومت بخواد بیش از این در مقابل مردم بیسته، اونها یه جایی احتمالاً خواهند ایستاد و یه جایی احتمالاً نخواهند گفت. و من از این بابت هنوز خوشبینم. فکر می‌کنم در واقع بعضی سناریوها که بعضی می‌ریزن که نه مثلا سپاه و بسیج میان دست به کشتار خیلی زیاد میزنن، تا الان این کارو کردن تا حدی، ولی اون عددهای خیلی بالا که به ذهن میاد، سوریه به ذهن میاد و غیره، من فکر می‌کنم در واقع هنوز در دل اینها کسایی هستن که چون از بطن جامعه هستن یه جایی خودشون میستن و اجازه نخواهند داد این اتفاق بخواد به اون سمت بره. ممنونم از شما مهدی عربشاهی، تحلیلگر سیاسی اینجا در استودیو. دیدبان حقوق بشر سازمان ملل از نخست وزیر نیوزیلند خواسته برای اخراج ایران از کمیسیون زنان سازمان ملل متحد با ارائه پیشنویس قطعنامه‌ای که توسط دیدبان تهیه شده این روند رو فوراً آغاز کنه. جاسیندا آردن در نامه‌ای سرگشاده به سازمان ملل متحد خواستار حذف جمهوری اسلامی از این کمیسیون شده بود. پیش از این هم گروهی از زنان برجسته دنیا خواستار اخراج فوری جمهوری اسلامی ایران از کمیسیون زنان سازمان ملل متحد شده بودند. احتمالاً ساعت پیش هم شنیدید یکی از نمایندگان مجلس کانادا هم جیم کار به ما گفتش که در پارلمان کانادا هم تصمیم مشابه گرفته شده. همکارم مریم رحمتی از مقر سازمان ملل متحد با ماست. مریم، چه اقداماتی برای حذف جمهوری اسلامی از کمیسیون زنان صورت گرفته؟
خب فرداد، در 2 روز گذشته ما شاهد این بودیم که همزمان با ادامه اعتراضات ضد حکومتی در ایران، دولت نیوزیلند اعلام کرد که مذاکرات حقوق بشری که در چند سال گذشته با جمهوری اسلامی ایران داشته رو متوقف میکنه و دولت نیوزیلند اعلام کرد که دلیل متوقف شدن این مذاکرات این هست که مردم ایران از ساده ترین حقوق انسانی و بشری خودشون برخوردار نیستند. بنابراین این رویکرد دو جانبه دیگه معنی نداره. همزمان همونطور که فرداد تو اشاره کردی، تعداد زیادی از فعالین حقوق زنان در سراسر دنیا و زنان سرشناسی مانند هیلاری کلینتون وزیر خارجه آمریکا در زمان دولت اوباما، میشل اوباما و لورا بوش 2 بانوی سابق اول آمریکا و همچنین اپرا وینفری نامه‌ای سرگشاده امضا کردند و خواستار حذف حکومت ایران از کمیسیون زنان سازمان ملل شدند. در اقدامی جدید روز دوشنبه نخست وزیر نیوزیلند به عنوان اولین رهبر جهان این نامه رو هم امضا کرد و خواستار حذف حکومت جمهوری اسلامی ایران از کمیسیون زنان سازمان ملل شد. او در کنفرانس خبری هم که برگزار کرده بود گفته بود که با دفتر دبیرکل سازمان ملل در ارتباط هست، ولی از اونجایی که خود سازمان ملل هیچ قدرتی برای عزل هیچ عضوی نداره، گفته شده بود که باید در مورد حذف حکومت جمهوری اسلامی از کمیسیون زنان سازمان ملل باید عضوهای سازمان ملل تصمیم بگیرن. دیدبان حقوق بشر هم از این اقدام جاسیندا آردرن استقبال کرد و از او خواست در پیشنامه‌ای که این دیدبان تهیه کرده اون رو به شورای اقتصادی و اجتماعی سازمان ملل که خود نیوزیلند در سال 2021 عضو این شورا شد ارائه بکنه تا بتونن در این مورد قطعنامه‌ای صادر بکنن و بعد رأی‌گیری بشه تا شاید در این پروسه بتونن ایران رو از کمیسیون زنان سازمان ملل حذف بکنند. به هر حال جاسیندا آردرن گفته که تلاش میکنه که عضوهای سازمان ملل کشورهای زیادی رو با خودش همسو بکنه تا بتونه در روزهای آینده به احتمال زیاد این قطعنامه رو مطرح بکنه در شورای اقتصادی و اجتماعی. این شوراییه که کمیسیون زنان سازمان ملل رو عضویتشون رو تعیین میکنه و نیوزیلند به عنوان عضو شورای اجتماعی و اقتصادی این توانایی رو داره که این قطعنامه رو ارائه بکنه و به رأی بذاره. به هر حال باید منتظر موند که در روزهای آینده آیا این قطعنامه از سوی نیوزیلند ارائه خواهد شد یا نه و آیا میتونه نیوزیلند کشورهای جهان رو با خودش همسو بکنه تا به این قطعنامه رأی بدن و باعث حذف حکومت ایران از کمیسیون زنان سازمان ملل بشن. فرداد برمیگردم به تو. ممنونم. مریم رحمتی، خبرنگارم از مقر سازمان ملل متحد در نیویورک. در حالی که کمتر از 20 روز به شروع بازی‌های جام جهانی قطر مونده، هنوز حتی یک تماشاگر خارجی هم بلیطی برای اقامت در ایران نخریده. به گزارش منابع خبری داخلی از جمله روزنامه اطلاعات، در حالی که حتی یک بنگاه اقتصادی در ایران سفارشی برای کالا یا خدمات تولیدی خود برای ارائه به مسافران جام جهانی قطر دریافت نکرده، گزارش‌ها حاکی از رزرو گسترده هتل‌ها در امارات و عربستان توسط تماشاگرانیه که به دلیل کمبود هتل در قطر تصمیم به اقامت در کشورهای همسایه گرفتند. روزنامه اطلاعات گفته قطع اینترنت و ایجاد اختلال در دسترسی به شبکه‌های اجتماعی یکی از دلایل عدم رغبت مسافران خارجی برای سفر به ایرانه. این روزنامه گفته در حالی که بزرگترین رویداد ورزشی، فرهنگی و اقتصادی جهان آن سوی مرزهای جنوبی ایران در جریانه، ایران از این فرصت طلایی بی بهره مونده. پیشتر ابراهیم رئیسی در گفتگو با امیر قطر گفته بود ایران آماده است در جزیره کیش و سایر جزایر نزدیک به قطر برای برگزاری با شکوه‌تر بازی‌های جام جهانی به این کشور کمک کنه. امیر حسین متقی، روزنامه‌نگار سیاسی و ورزشی از زوریخ سوئیس با ماست. آقای متقی، اصلا هیچ حرفی در مورد جام جهانی نمی‌زدن، به گمانم در موقعیت بهتری می‌بودن امروز. بله همینطور هست. در واقع
این شرایط برای ایران قبل از اینکه این اعتراضات اتفاق بیفته هم شرایط ایدئالی نبود. به هر حال محدودیت هایی که در آزادی های فردی و مدنی برای خارجی ها در ایران هست، هر از چندگاهی شاهد این هستیم که دولت های غربی هشدار میدن به شهروندانشون برای سفر به ایران. قطع اینترنت رو که در گزارش روزنامه اطلاعات هم داشتیم و عدم ارتباط با سیستم بانک بین‌المللی هم یک مشکل بزرگی است برای افرادی که از خارج به ایران میخوان سفر بکنن و از این نظر ما دچار این مشکل هستیم که در واقع ایران رو نمیتونیم به عنوان میزبان در واقع محبوبی برای توریست‌ها و گردشگرهای خارجی داشته باشیم. ولی خب این اتفاقات هم اوضاع رو بدتر کرده. توی خبرها داشتیم که یک هوادار اسپانیایی که کشورهای که در واقع کشورهای مختلفی رو طی کرده و الان وضعیتش نامشخص هست. فارغ از این که چه سرنوشتی برای این هوادار اتفاق بیفته، اما همین که ما این خبر رو در واقع در رسانه‌های دنیا می‌بینیم که منتشر میشه، این یک در واقع تیر خلاصی هست به پیکر گردشگری و خب گردشگری ورزشی در ایران. ممنونم از شما. امیرحسین متقی، روزنامه‌نگار سیاسی و ورزشی از زوریخ سوئیس با ما. برخی از خبرگزاری‌های حکومتی از بازداشت توماج صالحی، رپر معترض، هنگام خروج از مرزهای غرب کشور خبر دادن. همزمان اما حساب کاربری خود توماج صالحی در توییتر و اقبال اقبالی دایی او ضمن رد ادعای بازداشت او هنگام خروج از مرز اعلام کردند که او در استان چهارمحال بختیاری دستگیر شده. او قبلا هم برای خواندن آهنگ سوراخ موش بخر در اصفهان بازداشت و بعد از مدتی آزاد شده بود. شهره مهرنامی، روزنامه‌نگار و عضو تحریریه ایران وایر اینجا با ماست. میدونیم که آیا چرا رفتن سراغ چه اتهامی متوجه او هستن؟ فرداد، بذار از اینجا شروع بکنم که توماج صالحی بعد از انتشار ترانه سوراخ موش بخر تبدیل شد به یک چهره آیکونیک اعتراضی توی ایران. بعد از اونم که بازداشت شد سال گذشته، بعد از یه مدتی آزاد شد، بعد از یه مدتی بهش حکم 6 ماهه تعلیقی دادن. اما وقتی اومد بیرون بازم ادامه داد به کارهاش و ترانه‌های اعتراضی نوشت و توی فضای مجازی فعال بود و تو همه پیام‌هاش به حکومت رو مورد خطاب قرار داد. به شکل خیره کننده هم شجاع بود. من یادم همین آهنگ سوراخ موش بخر رو که اون موقع خوند و شنیدم اولین بار، فکر نمی‌کنم حتی ایران هست. و الان هم یه ترانه جدیدی داده 7-8 روز پیش منتشر شده به اسم فال که فکر میکنم برای اعتراضای سراسری اخیر داخل ایرانه. اما خبرگزاری میزان امروز یه خبری رو منتشر کرده و گفته که به گفته دادستان اصفهان توماج صالحی تو استان همجوار بازداشت شده، در صورتی که دیروز خبرگزاری حکومتی دانشجو گفته بوده که این در حال فرار تو مرزهای غرب بوده و اونجا بازداشت شده و بعد یه عکسی با چشم بسته و اینا ازش نشون دادن که انگار مثلا رفتن جیمز باند گرفتن آوردن. بعد اصلا حتی اگه ببخشید اصلا میدونم شاید خیلی مرتبط مستقیما نباشه، ولی فرض کن حتی اگه طرف بخواد فرار کنه، خود اونم یک چیز دراماتیکه واقعا که یک نفر برای خواندن یک ترانه باید از یک کشوری فرار کنه. کسی که داره میگه من نمیترسم، من ترسی ندارم، نه از شکنجه بیاین منو بگیرین، خب چی باید فرار بکنه؟ و بعد هم مثلا میگن که این تو اغتشاشات دست داشته مردم رو به این که برن بیرون و آشوب بکنن تشویق میکرده و گرفتنش. و این حرف هایی که مثلا میزان گفته با حرف های داییش و خانوادهش همخونی داره که این توی استان چهارمحال بختیاری بوده، نزدیکای صبح ریختن توی خونش و گرفتنش، با چند تا از همکاراش بوده، دوستاش بوده، همه رو بازداشت کردن و گرفتن و بردن و اینا. مجموعه این اتفاقا به نظر میرسه که اینا دارن دنبال یک مقصر میگردن. ببین بازداشت توماج به این شکل، یعنی مانور خبری به این شکل بولد، به نظر منو یاد این بیانیه 2 سازمان امنیتی که برای نیلوفر حامدی و الهه محمدی صادر کردن میندازه که اینا با استفاده از کلمه‌های ادبیات رعب و وحشت مثل نمیدونم
نمیدونم آموزش جنگ‌های ترکیبی یا نمیدونم همکاری با دولت‌های متخاصم، استفاده از این اتهام‌های بزرگ و قلمبه میخوان فضای رعب و وحشت ایجاد بکنن و میخوان یه کاری بکنن که دنبال مقصرن در اصل. میدونید چی میخوام بگم؟ و با این کلمه ها میخوان بگن که اینا مقصر بودن و بندازن گردن 4 تا جوون. یه جوری نشون میدن که انگار مثلا رفتن توی یک جنگ نابرابری، مثلا یه ژنرالی رو دستگیر کردن آوردن، بعد معلوم چه طرف توی خونش نشسته بوده، هیچ کاری هم نمی‌کرده، اینا رفتن 50 نفری ریختن سرش، گرفتنش آوردنش. هیچ کفی وجود نداره دیگه. حالا این بنده خدا باز شعر اعتراضی روشنی میخوندن، شروین هم یادت گرفتن، اونم چیزی بیشتر از توییتر مردم نبود. نه و میدونی خیلی توی فضای مجازی و تو توییتر یه طوفانی به پا شده در مورد بازداشتش و اینا، به خاطر اینکه خیلی خیلی طرفدار داشته بین جوانای ایران. خب صداشون بوده به هر حال. همونطور که بعد از بازداشت شروین او شناخته تر شد و بیشتر الان صداش در تمام سراسر دنیا شنیده میشه، مطمئنم که برای توماج هم همینطور خواهد شد. همون موقع هم که سال گذشته بازداشت شد، واکنش‌های خیلی زیادی توی رسانه‌های خارج از کشور هم داشت. ممنونم از تو. ممنونم شهره مهرنامی از تحریریه ایران وایر. خب حرف از ترانه او شد، اجازه بدید که سعی بکنیم در آخر برنامه ترانه او رو هم پخش بکنیم، اما فعلا بریم به جای دیگر از دنیا. لولا دو سیلوا با شکست بولسونارو پیروز دور دوم انتخابات ریاست جمهوری برزیل شد. دا سیلوا نامزد چپگرا نزدیک به 51% آرا، یعنی کمی بیش از 2 میلیون رأی به دست آورد. جو بایدن رئیس جمهوری آمریکا برای پیروزی آقای دا سیلوا پیام تبریکی فرستاده و گفته مشتاقانه منتظر ادامه همکاری بین دو کشور. رئیس جمهوری منتخب برزیل در اولین سخنرانی بعد از پیروزی قول داده در دوران خدمتش با نژادپرستی، تعصب و تبعیض مبارزه کنه، طوری که سفیدپوستان و سیاه‌پوستان و مردم بومی از حقوق و فرصت‌های یکسان برخوردار باشند. این سیاستمدار 77 ساله به دلیل دریافت حکم حبس به اتهام فساد از شرکت در انتخابات سال 2018 محروم شده بود. فلاویو عزم راسخ، تهیه کننده و فیلمساز از برزیل با ماست. درست گفتم فامیلیتون عزم راسخ؟ اسم من عزم، فامیلم راسخ. فلاویو اسم برزیلی من هست، عزمم اسم ایرانی مثلا. که اینو میگم برای چند ثانیه داشتم نگاه میکنم مطمئن بشم که اسمتون رو دارم درست تلفظ میکنم. اسم بسیار زیبایی هم دارید. حالا اینو ازتون بپرسم که به هر حال برزیل در چند سال گذشته تجربه یک دولت راستگرا، خیلی‌ها میگن راستگرای افراطی رو داشت. چقدر فکر میکنید حالا انتخاب آقای دو سیلوا یهو شرایط سیاسی رو کاملا در این کشور عوض میکنه؟ یک قضیه هست خیلی مهمه، رابطه برزیل با بقیه مملکت‌های دنیا خیلی عوض شده بود. خود آقای بولسونارو وقت در سازمان ملل سال پیش بود و ما دیده بودیم که جز آقای اردوغان هیچ کس از رئیس جمهورای مملکت‌های دیگه با آقای بولسونارو اصلا صحبت نمی‌کردن و یک وضعیتی بود که واقعا داشت صدمه به اقتصاد برزیل میزد. ما حس می‌کردیم که هم یک جنگی شروع کرده بود با آلمان و یعنی جنگ صحبتی با آلمان و نروژ نسبت به آمازون، هم به سوزوندن درخت‌ها و سوزوندن آمازون. بعد خودش با آقای ماکرون هم حرف شده بود و ما حس می‌کردیم که زیادی واقعا رئیس جمهور برزیل نمیتونست خب با بقیه مملکت‌ها رفتار خوبی داشته باشه و حس می‌کنم که با آقای لولا میتونه این عوض بشه. ممنونم از شما فلاویو عزم راسخ، تهیه کننده و فیلمساز از برزیل با ما. و ممنونم از شما که در این 24 که بعد از مدتی دوباره شروع شده ما رو همراهی کردید. تا فردا و 24 دیگر از شما خداحافظی می‌کنم.